روانشناسی ضرب خیلی خوب یاد گرفته که این درد آدم‌ها، این تنهایی آدم‌ها باید به یک محصول تبدیل بشه، باید به یک پکیج تبدیل بشه. همیشه باید تو در حال رشد باشی. کی گفته؟ چرا ما باید همش در حال رشد باشیم؟ من همونم که دورم شلوغه و حسابی تنها. لونلینس یعنی تجربه درونیه، یعنی فاصله بین رابطه‌ای که داری و رابطه‌ای که واقعا بهش نیاز داری خیلی زیاده. این چیز رو اثبات نمیکنه لزوما، بلکه یه فرضیه رو مدام امتحان میکنه تا ببینه غلط از آب در میاد یا نه. سالانه میلیون‌ها مقاله داره منتشر میشه، ولی مشکل اصلی پیدا کردن دانشی که قابل اعتماد باشه. یعنی قدرت علم در این نیست که ادعا میکنه هیچ وقت اشتباه نمی‌کنی. قدرتش در اینه که خودش رو تو معرض شکست قرار میده. ما واسه همین استارتاپ دوست داریم دیگه، که شکست بخوریم تا ببینیم کدوم کار میکنه. کار علمی داریم میکنیم. مارکت فرایند دوست نداره سوال، چون فرایند طولانیه، چون پیچیده است. ولی بازار فرمول دوست داره، تکنیک دوست داره. میگه تو لازم نیست خودتو بفهمی، من تو 3 مرحله برات توضیح میدم، تروماهاتو با این 3 تا تکنیک حلش بکن. قبول نداری حرفش بیشتر از تو اتفاق واقعیش. یعنی تو ذهنمون اینه که همش باید اینطوری باشه، همش باید رشد کنیم، این استرسشو داریم، ولی در واقع نشستی واقعا پشت تلویزیون داری وقت تلف میکنی. و مشکل اینجاست که رنج انسان پاسخ فوری نمیخواد. تو 3 تا مسیر اومدم طراحیش کردم که آدما موضوعات مختلف روانشناسی گم نشن. اومدم ترم بسش کردم. ترم اول سوال، تو ترس نداری از این که داری میری یه جای دیگه، بعد دوباره باید این انرژی رو بذاری، این کامیونیتی رو بسازی ها، یا داری اینو؟ برند شیپس، من اینجوریم. پولای پشت سرتو خراب بکن، کشتی رو آتیش بزن که شاید یک بشکنه، یک پلک زمانه. این 100 سالی که ما رو کره زمین هستیم، در 13 بیلیون سالی که کائنات وجود داره، تو یه اینی. روبرای جولیه چه خبر؟ آره خوب خدا رو شکر خوب. بذاریم بره. این پنجره بستته الان؟ آره این پنجره بستت. پنجره‌مون هم تازه در واقع چی داره؟ از این سلایه هاست که به هیچ عنوان مثلا صدا نمیاد، ولی دیگه من تو یکی از جاهای برلین زندگی میکنم که جای شلوغیه، به خاطر همین اینطوریه. چطور برلین؟ حال میکنی؟ خوبه. بهش میگم مولتی کلتی، یعنی یه جورایی از هر فرهنگی هست. خوبه. آره در کل میتونم بگم خوبه، ولی مولتی کلتی یعنی همون مالتی کالچرال. آفرین، یعنی آره دقیقاً. با آلمانی میگم مولتی کلتی. خوبه. من قبل از این که در واقع بیام برلین توی لایپزیگ زندگی میکردم. اونم نمیدونم لایپزیگ رو حتما شاید بدونی، شهر گوته است، شهر موسیقی. بعدش شهر خیلی باحالیه. من اونجا دکترا رو گرفتم و بعد دیگه برای پستاک و اینا دیگه اومدیم برلین. خوبه، ولی میخوام همون اول بگم که هیچ جا خونه نمیشه. 100%. ببینم جولیا، تو الان پژوهشگر پسا دکترای شاقیته، درست میگم؟ شاقیته آره. برلینی. آره من سهیل جان، من پسا دکترای خودمو تو دانشگاه علوم پزشکی شریعته برلین تمام کردم، ولی همچنان در واقع تو کار تحقیقاتیشون هستم. این دانشگاه رو بگم دانشگاه خیلی مطرحیه، خیلی پیشرو نوآور توی سری از تکنیک هایی که دارن در واقع تو درمان انجام میدن توی اروپا و توی آلمان، و ورود توش سخته. منتها من وقتی ایرانیایی رو میبینم، بچه‌ای که از ایران اومدن اینجا پزشکی گرفتن، خیلی خوشحالم بابتش. خیلی آره. من اینجا یه مرکزی داره این دانشگاه علوم پزشکی شریعته به اسم BIH Berlin Institute of Health. کار سیاستگذاری‌های در واقع درمان انجام میده، علمی‌ها رو انجام میده و جای خیلی جالب و ادوانسیه. من اونجا در واقع وارد شدم، توی گروه نوروساینس وارد شدم و وارد مقوله‌ای که دیگه خیلی جانبینی من عوض کرد. حالا توضیح میدم که چی شد. از دل اون شرایط من به 2 تا پارادایم بزرگ رسیدم، حداقل تو ذهن خودم بزرگ، و دارم روش الان کار میکنم. ببین اونجایی صحبت من و تو با هم شروع شد، سری قبل که داشتیم با هم صحبت میکردیم و برای من خیلی جذاب شد که بیاد راجع به این موضوع تو پادکست صحبت بکنیم، و اونم سوالی بود که خودت مطرح کردی. یعنی فکر کنم زیر یکی از استوریای من ریپلای کردی و نوشته بودی که چرا با وجود این همه دسترسی به دانش معتبر هنوز خیلی از ما نمیتونیم ازش تو زندگی روزمره استفاده بکنیم، و هنوز اختلاف این تفکراتی که ما داریم، احساس شهودی که پیدا میکنیم، اینتویشنی که بهش میگیم،
تفاوتش با علمی که داریم پیدا میکنیم چیه. و من نمیدونم دقیقاً. آیا این چیز این سوالیه که تو به شکل آکادمیک داری روش بررسی میکنی یا سوالیه که شخصی خودت داشتی، ولی سوالیه که منم دارم. یعنی کیفیت روزمره زندگی ما، حالا شاید اگر از زاویه مثلا پزشکی نگاه بکنی روی چیزایی که خیلی قابل ملموسه، مثل اینکه مثلا دستت شکسته، میری یه سی تی اسکن میکنی، دکتر نشون میدی خیلی مشخصه، نشون میده دست شکسته و اونجا میتونی دکتر خیلی ساده بهت بگه که این شکسته و باید عمل کنی. خب اونجا خیلی قضیه 0 و 1. اما در روانشناسی و در طرز تفکر قضیه به این سادگی ها نیست. نه اصلا نیست، و اصلا اتفاقی نیست. هم که افتاده اینه که به قول خودت، منم داشتم فکر میکردم تو سال 2026 این همه ریسرچ، این همه پیپر، چرا کیفیت زندگی ما آنطور که باید و شاید ارتقا پیدا نکرده؟ آیا اینه که این مقالات خیلی تئوری هن؟ آیا ما اینا رو در زندگی واقعی بلد نیستیم استفاده کنیم؟ آیا صرفا فقط یه سری ریسرچ پیپره که میاد بیرون اصلا کی میخونه که قرارش اکت بکنه؟ دقیقاً، دقیقاً. ببین سوهل، درسته. به نظر من واقعا دلم میخواست که یه جایی یه فرصتی بشه که من همین دانش محدودی که تو این چند سال به دست آوردم و بگم به آدما، چون فکر میکنم الان آدما خیلی بیشتر از هر زمان دیگه نیاز دارن که درباره این ریسرچ اصلا چی معتبره، کدوم حرف درست رو میزنه، در واقع دربارش حرف بزنم. برای من داستان این اوپن ساینس که بهش سیتیزن ساینس هم میگن، علم شهروندی هم الان در واقع اسمش اومده بهش میگن، از یک کنفرانسی که شرکت کنم یا کتاب دانشگاهی شروع نشد، از بیمارستان روانپزشکی شروع شد. و اگه بخوام این مختصر بگم، به نظر من میتونه در واقع روشنی بخش باشه برای خیلی از کسایی که دارن میشنون. من تو سال 2021 سوال یکی از سخت‌ترین دوره‌های زندگیم رو گذروندم. 3 هفته تو بیمارستان روانپزشکی برلین بستری شدم. من به خاطر افسردگی و تروما. منی که تا چند وقت قبلش که دکترامو گرفته بودم تو همین برلین داشتم کار میکردم به عنوان درمانگر. و اما این بار خودم این طرف ماجرا بودم، خودم بیمار بودم و خیلی روزای سختی بود. من در موردش جرئت کردم و بعد از اینکه از بیمارستان اومدم تو 3 تا اپیزود در موردش حرف زدم و اینو بیان کردم. فکر می‌کنم خیلی تابو شکنی مهمی بود. تا قبل از اون همه آدما فکر می‌کردن پشت این چهره که در واقع اومده دانشگاه درس خونده و اینا، از سیستان و بلوچستان، از بلوچستان حتما یه آدمیه که خیلی ساپورت شده، ولی واقعا اینطوری نبود. من تروماهای بسیار زیاد، رنج‌های خیلی زیادی داشتم و یه جایی گلوی منو گرفت. در واقع من تسلیم شدم و اون 3 هفته زمانی بود که گفتم ببین جوری دیگه قرار نیست اینقدر قوی باشی. چه خبره؟ میخوای قوی باشی، میخوای کمک کنی به خودت، به بقیه، به خانواده، به همه، ولش کن. تو خودت زخم داری، باید وایسی در واقع و یه مقدار روبرو بشی. ترسناک بود خیلی برای خودم، خیلی زیاد. ولی حالا وارد اون ماجرا نمیشم فعلا. اگه دوست داشتی بعد بیشتر در موردش حرف میزنیم. تو هم بیمارستان هفته دوم که مقدار حالم بهتر شد و این قرصای مقدار اثر کرد، شروع کردم به نوشتن یه پروپوزال پژوهشی برای DFK، برای بنیاد پژوهشی آلمان، که برم پستاکم در واقع ادامه بدم. یه شخصیتی هم دارم که دلم میخواد هی پیش برم، یعنی تو هر شرایطی پیش برم. البته خوبیایی هم داره، یه جایی هم در واقع نفس منو میگیره. و اونجا بود که وقتی داشتم روی این پروپوزال کار میکردم، این بیمارایی که تو این اتاق با من بودن، خانمای آلمانی، گفتم چی داری مینویسی؟ منم مجبور بودم که هم موضوع تحقیق رو خیلی ساده براشون توضیح بدم. و بعد اتفاق جالبی افتاد. اونا شروع کردن در مورد تجربه خودشون گفتن و سوال پرسیدن که چرا داری این کار میکنی؟ خب من در مورد یک موضوعی داشتم کار میکردم، در مورد تروما بود و اونا براشون جالب بود. همونجا واقعا من یه سوال جدی توی ذهنم شکل گرفت که چرا ما مردم رو معمولاً فقط وقتی وارد پژوهش میکنیم که میخوایم ازشون داده جمع بکنیم، کوئسشنری ازشون بگیریم، چرا حتی از همون ابتدا ازشون نمیپرسیم که چه درد چیه؟ چه مسئله واقعا برای زندگی شما مهمه؟ این درد، این رنجی که داری چقدر داره تو رو اذیت میکنه؟ و
بعد از اینکه از بیمارستان اومدم بیرون، اپلای کردم برای پستاک و همینجا توی BIH برلین اینستیتوت آف هلث از دانشگاه علوم پزشکی شریعته وارد گروه نوروساینسی شدم و کوست سنتر. اینجا من با یه آدمی آشنا شدم به اسم پروفسور اولریش دیرناگل که به نظر من یکی از سرمایه بزرگ آلمانه. اون نوروساینتیسته، ولی کار جالبی که کرده بود این اومده بود که یک مرکزی رو راه انداخته بود تو این دانشگاه که پلیس علم باشه، که بیاد این مرکز می اومد روی ترنسلیشن، اوپن ساینس، اتیکس و کوالیتی، یعنی کیفیت، اخلاق، علم باز و انتقال یافته‌های پژوهشی به زندگی واقعی داشت جدی کار میکرد. و من تو اون زمان، منی که روانشناس بودم، یهو وارد چنین حیطه‌ای شدم، با حوزه آشنا شدم به اسم متاریسرچ، یعنی پژوهش درباره خود پژوهش. ببینین ما فقط اینجا نمیپرسیدیم که در واقع نتیجه این مقاله چیه. اینجا سوال اصلی این بود که این نتیجه چطور ساخته شده، چقدر میشه بهش اعتماد کرد، آیا همه چیز فرایند با شفافیت بیان شده یا نه، و این تحقیق آیا فقط چاپ شده یا واقعا برای مردم مفیده. و خب روی کرده خیلی سختگیرانه‌ای رو داشتن. یک پارادایم جدید اومده در واقع توی دنیا که از انگلیس شروع شده. یه مرکزی هست به اسم اینوالو که داره روی اوپن ساینس خیلی به جدی کار میکنه. پکوری در واقع توی آمریکا و الان هم آلمان داره روی این کار میکنه. ببین سوال، ما الان اصلا با کمبود مقاله روبرو نیستیم. سالانه میلیون ها مقاله داره منتشر میشه، ولی مشکل اصلی پیدا کردن دانشی که قابل اعتماد باشه. و من واقعا هر دفعه که فکر میکنم فضای این امروز علم رو مثل یک جنگل میبینم. تو این جنگل مقاله قوی وجود داره، مقالاتی که واقعا رفرنس های خوبی دارن، مقالات ضعیف هم وجود داره. و به خاطر همین این که کسی بگه که من برای حرفم سند دارم، مقاله دارم، این رفرنس رو دارم، به نظر من از این به بعد به این معنا نیست که حرفش حقیقت قطعیه. اتفاقا بابم شده الان، خیلی جالبه. من فکر می‌کنم ما همیشه، حداقل من از فرهنگ ایران که میفهمم اینه که ما خیلی پیشرو هستیم. ما دلمون میخواد آدمای ادوانس فکر میکنن و الان یه موجی به وجود اومده که آدما دارن استناد میکنن به چیزای علمی. آره اینو گفته، فلان دانشگاه گفته، این کار تحقیقاتی روش انجام شده. ولی یه مسئله سیستم پاداش دانشگاهیه. تو خیلی از دانشگاه‌ها مقاله، تو دانشگاه خودمون حتی همینجا هم، البته اینجا مقدارش به مراتب کمتره، به عنوان یک پول واحد حرفه‌ای تبدیل شده برای استخدام کردن، برای ارتقا گرفتن، برای بودجه گرفتن، برای اعتبار. تو باید میان چک میکنن تو رزومه که تو چقدر مقاله چاپ کردی و اصلا این مقالات سایتیشن گرفته یا نه. بعد از اون شاخص دیگه میاد، اینجا که تو چاپ کردی ایمپکت فاکتورش چی بوده، حالا ایچ ایندکسش چقدر مهمه. و اصلا ایمپکت فاکتور، حالا یه مقدار یه توضیح بدم چون دلم میخواد اینقدر اینا رو ساده بگم که حتی هر کسی که تحصیلات دانشگاهی هم نداره بدونه که ما در مورد چی حرف میزنیم، چون اصلا این علم برای مردم باید باشه. ایمپکت فاکتور در اصل درباره میزان دیده شدن یک ژورناله، نه اینکه بگیم تک تک مقاله‌های اون ژورنال حتما با کیفیتن. نه، من همیشه میگم اسم ژورنال آدرس مقاله است، نه بدنه و استحکام ساختمون اون مقاله. و اچندیکس ترکیبی از تعداد مقاله ها و سایتیشن هایی که یه پژوهشگر داره. الان چیزی که بین محققین خیلی در واقع ترند و خیلی هم مهمه اینه که اگه اسم این نفر رو سرچ میکنن با سریع برن ببینن که تو گوگل اسکولار این یارو، این طرف اچندکسش چقدره، یعنی اعتبار از طریق این نمره داره سنجیده میشه. این عددا بی ارزش نیستن البته، اما نباید ازشون چیزی بخوایم که برای سنجیدن اون ساخته نشده. به نظر من این شاخصا مثل دماسنج باید باشن اما خود تشخیص نیستن. و یه پارادایم جدید ارزیابی پژوهش هم وجود داره که میگه ببین فقط تعداد مقاله دیگه مهم نیست، کیفیتش. تو چقدر شفاف بودی تو این متد، چقدر اومدی گفتی من از این روش‌ها استفاده کردم، رپلیکیشن، چقدر تو اشتراک داده رو نشون دادی. چون الان ما محققین خیلی، یعنی حواسمون هست که این داده بچه ماست، اصلا نباید در اختیار کسی بذاریم.
در حالی که الان اوپن سورس میگه نه، کی گفته؟ تو باید بیاری شفاف همه چیزو بگی. شاید یه محقق دیگه تو چین بخواد این روش تو رو پیش بره. اگر برنامه‌نویس باشید احتمالاً اسم لیارا به گوشتون خورده. لیارا یه پلتفرم ابری ایرانیه که هدفش یه چیز ساده است. شما محصولتون رو بسازید و کمتر درگیر زیرساخت بشید. یعنی به جای اینکه برای پروژه سرور بگیرید، کانفیگ کنید، سرویس نصب کنید و بعد هم نگهداریش باشید، میتونید خودتون روی لیارا دیپلوی کنید و بخش زیادی از این فرآیند رو بسپارید به خود پلتفرم. هزینه سرویس ها هم بر اساس میزان استفاده محاسبه میشه و هر موقع بخواید میتونید منابع رو کم یا زیاد کنید. پس دفعه بعد که خواستی یه پروژه جدید رو راه بندازی، قبل از اینکه بری سراغ دردسرای سرور و زیرساخت، یه سر به لیارا بزن. موقع ثبت نام اگه کاربر جدید هستید، توی تیکت بگید که از طرف طبقه 16 اومدید تا 20% تخفیف بگیرید. چیز جالبی که نقطه عطفی که در واقع تو این کار من بود، من با پروفسور جان یوانیدیس همیشه تلفظش یه مقدار سخته، یک در واقع پروفسوری که یونانیه اگه اشتباه نکنم، ولی فکر میکنم که یکی از مهمترین چهره‌های متا ریسرچ تو دنیاست. یه مقاله ای رو چند سال پیش سوئل چاپ کرد به اسمی که Why most published research finding are false. اصلا ترکوند این مقاله، یعنی یکی از مقاله‌ای که تو دنیا بیشترین سایتیشن خورده. حالا من اینو بگم، این آدم، حالا اگه اچندکس بگیم، اچندکس آدما خب یه رتبه هاییه، ولی ایشون و این استادایی که من دارم در موردشون حرف میزنم اینا تاپای دنیا هستن. اچندکس هاشون بالای 100 200 300، یعنی unbelievable. این اومد نشون داد تو این مقاله که خیلی تحت بعضی از شرایط احتمال نتیجه اشتباه یا اغراقی که محقق میاد میکنه توی تحقیقاتش خیلی زیاده و اصلا نمیشه بگیم چرا در واقع همه تحقیقات رو نمیشه ما قبول کرد. من بعدا فرصت گفتگوی مستقیم باشه داشتم. توی این مرکز ما به عنوان مهمان بود، 6 ماه یا 1 سال بود فکر میکنم، و تا جایزه اینشتین اواردم گرفت. اینشتین اوارد یک جایزه خیلی بزرگیه توی آلمان که همین استادی که من باش کار میکنم، نوروساینتیست آقای پروفسور دیر ناگل، در واقع فاندر اصلیشه و میان اینا یه چیزی تو مایه نوبله ولی یه مقدار اسپسیفیک تر با کریتریای مشخص تر. اینا هر سال بهترین محقق رو در واقع انتخاب میکنن و یکی از مهمترین درسایی که از این جریان گرفتم این بود که پیر ریویو اینطوری نیست که بگیم هر مقاله‌ای که پیر ریویو، یعنی چند تا متخصص این کار اومدن این مقاله رو رصد کردن، در واقع حقیقت نیست، همه ماجرا نیست. یه فیلتر مهم هست، اما علم بعد از چاپ مقاله ادامه پیدا میکنه با نقد کردن، با تکرار اون مقاله، با تکرار ترکیب اون شواهد. و این وسط باید اسم یه نفر دیگه هم بیارم. به نظر من خیلی خوبه که سوال اینا رو اسماشون رو بیاری، چون آدمای زیادی میتونن باشون در ارتباط باشن، محققین ما. این فرصت خیلی خوبیه. پروفسور گوردن گویات اومد اصلا تو دنیا evidence based medicine رو در واقع راه انداخت. اصلا پایش از آقای گوردن گویاته، کمک کرد که این نگاه جا بیفته که این تصمیمات پزشکی نباید فقط بر اساس اعتبار یک استاد یا یک مقاله گرفته بشه. تصمیم خوب باید با ترکیبی از شواهد، تخصصهای درمانگرای مختلف، شرایط واقعی بیمارها، حالا اینو یه مقدار تو حوزه روانشناسی بیشتر توضیح میدم، و ارزش‌ها و ترجیحات خودمون باید ساخته بشه. یعنی مقاله به تنهایی تصمیم نمیگیره، مقاله به عنوان یک تصمیم انسانیه. ولی بریم رو موضوع ایران. تو حوزه سلامت ما تو ایران اگه اشتباه نکنم الان نزدیک به 70 تا دانشگاه داریم، مرکز علوم پزشکی داریم و تعداد زیادی استاد و در واقع محقق. با وجود محدودیت‌های جدی خیلی جالبه برای من، با اینکه سانکشنه، وضعیت مالی اینقدر بده، بازم ما داریم تولید دانش می‌کنیم و یه سری شواهد علمی که تو مقالات میاد واقعا ارزشمنده. پیشرفت‌های مهمی داره شکل میگیره. اما واقعا باید بپذیریم که تو همه جا توی کشور ما فرایند پژوهش به اندازه کافی شفاف نیست. داده ها و اصلا این مراحلی که محقق رفته در دسترس نیست. یه چیز مهم اینه که محققین دوست ندارن نتایج منفی رو گزارش بدن. اتفاقا نتایج منفی هم مهمه.
من 3 سال کار کردم به نتیجه منفی رسیدم و این باید گزارش بده، اینم ارزشمنده. ولی ما نه، ما میخوایم اون چیز جذاب رو بیاریم در واقع و گاهی خودمون با تحلیلامون یه مقدار اینو تغییرش میدیم. الانم که با لارج لنگویج مدل ها مثل این چت جی پی تی، من فکر می‌کنم هم یه فرصت‌های بی‌نظیری در اختیار محققین قرار گرفته و هم خطرهای تازه‌ای. یعنی این ابزارها واقعا میتونن به محققین توی ترجمه، توی جستجوی مقاله، توی ساختاردهی اون متن، تو تحلیل اولیه کمک کنه، مخصوصا جایی که دیگه محدودیت زمان انگلیسی وجود داره. اما یه امای بزرگ اینجاست که خیلی این مسئله مهمه و ما باید روش کار بکنیم. اگه آموزش و نظارت درست نباشه، ممکنه این رفرنس ها ساختگی باشه، وارد مقاله بشه و متن‌ها بیش از اندازه شبیه اون منبع اصلی تولید نشه، یا حتی اون محقق بدون اینکه بررسی کنه، خب من یه چیزایی به چت جی پی تی میدم، یه چیزی به من میده، اینو برای من انجام بده و بره، و بعضی وقتا حتی ما متوجه میشیم که اون رفرنس هایی هم که داره میده اشتباه، اصلا وجود نداره چه این رفرنس هایی. و در کنارش سوال ما الان با خطرهایی مثل پیپر میل در ارتباط هستیم، یعنی کارخونه‌ای که مقاله سفارشی و گاهی جعلی تولید میکنه، به خصوص تو این کشورهای پاکستان و خیلی زیاد هستن. و در کنار ریسرچ میسکانداکت وجود داره، پلاجیزم وجود داره، سرقت علمی، فابریکیشن یعنی اصلا داده‌ای که اصلا وجود نداره و تو اونو میسازیش، و چون که نمیای روشت رو نشون بدی، این بخش همیشه کلیر نیست دیگه، تو چی کار کردی به اینجا رسیدی. یه مقدار توضیح میدی تو مقالات ها ولی اون داده‌های اصلی رو نمیدی، یا اصلا ما با فالسیفیکیشن روبرو هستیم، دستکاری داده ها. یعنی میام عمدن من محقق نتیجه رو میخوام اونطوری که در واقع دلم بخواد داشته باشه. حالا فکر کن تو مسائل پزشکی چقدر این میتونه خطرناک باشه. من یه سوال ازت بپرسم جولیت، این مشکل که مشخصا داری راجعش صحبت میکنی در سال 2026 چقدر واقعیه؟ به خاطر اینکه چیزی که من ازت میشنوم منو یاد اصلا پیدایش گوگل میاره، میدونی؟ یعنی اصلا خود گوگل هم اولین بار که لری و سرگی میخواستن یه همچین سرویسی رو بسازن، اصلا اول به عنوان یه پروژه دانشگاهی و دقیقاً برای همین اتفاق درست شد. یعنی یه سری مقالات علمی از دانشگاه میومد بیرون و اینا اولین کارشون این بود که میخواستن شروع کنن ببینن ما چطوری میتونیم اعتبار سنجی این مقاله رو انجام بدیم و ببینیم کدومشون از اهمیت بالاتری برخورداره، که از اونجا پیج رنک یا همون امتیازدهی صفحات هم به وجود میاد، که اوایل میان نگاه میکنن به اینکه یه مقاله چند بار سایتد شده، یا ترجمه میشه به اینکه الان تو این دوره زمانه یه وب پیج چقدر لینک بهش اینکامینگ یا ورودی داره، چقدر ارتباط داره به اون کیوردی که تو وارد میکنی، یا حتی بعدها که همینطوری این اومدن سیگنال هایی که میتونن بگیرن که بتونن ارزیابی بکنن که این مقاله چقدر بالاتره. حتی اومدن به قول خودت همون داستان اچ رنکینگ رو گذاشتن، یا نمیدونم درست دارم میگم، اچ ایندکس رو گذاشتن که هر ریسرچر جدا خودش چند تا پیپر دیگه جدا داشته که سایت کرده به اینی که الان مقاله رو دارن میدن. یعنی گوگل شروع کرد سعی کرد از تمام زوایا، حتی روی وب پیجاش تایم آن سایت به اصطلاح، یعنی کسی که اومد مثلا سرچ کرد چگونه دپرشن را مثلا خوب بکنیم، چقدر روی اون مقاله وایساد، مثلا 1 دقیقه 10 دقیقه، یا لینکو باز کرد بس. یعنی میخوام بگم که شروع کرد گوگل، اصلا پیدایش گوگل به شکل امروزی و کامرشیالی که ما داریم از سر مقالات علمی تو دانشگاه به وجود اومد که آقا چطوری میشه مقاله رو رنگ کرد میونه این همه مقالات. ولی مشخصه که اینطوری که من از تو میشنوم، درسته که تو همین الان میتونی مقاله بنویسی و خیلی راحت هم بذاریش روی اینترنت. حتی من چند وقت پیش با یه استاد دانشگاه هاروارد داشتم صحبت میکردم در رابطه با یه موضوعی توی دنیای هوش مصنوعی و اینکه مدل‌ها چطوری کار میکنن. حالا من خودم به یه نتیجه‌ای رسیده بودم به واسطه یه پروژه‌ای که داشتم کار میکردم که شروع کردم تمام مدل‌های زبانی رو انداخته بودم به جون هم. خیلی خلاصه بگم در این بود که میگفتش که آقا تو مثلا همین چیزی که فهمیدی رو
شروع کن به یه مقاله تبلیغش کردن، حتی بده چت جی پی تی بگو اینو تبلیغش کن به یه مقاله علمی و تو این پابلیکیشن ها بذارش. حالا درسته که اون پابلیکیشن ها چند تا ادیتور دارن و اینا میان صحت یابی میکنن و بعد مقاله تو رو میذارن، اما در آخر این مقاله تو خیلی راحت میره بالاتر و ایده این بود که تو چند تا مقاله اینطوری داشته باشی، حتی فاندریز کردنت هم خیلی راحت تره، حتی جذب سرمایه‌ت هم خیلی راحت تره. و من اینطوری بودم که خب پس ما هنوزه این مسئله این که تمام مقالاتی که میاد بالا لزوماً مقالات بی اشکالی، حالا بی اشکال که 100% پر اشکاله، ولی میتونه واقعاً یک خزعبلات کامل باشه و کسی هم نتونه اینو بفهمه. ولی آیا مگه همین که سایتت میگیره، همین که بقیه مقالات میان راجبش صحبت میکنن، بقیه اساسی صحبت میکنن، مگه راهش همین نیست؟ چطور که ما هنوز در سال 2026 هنوز با این مسئله درگیریم؟ آیا نگرانیت از اینه که قدرت دیستریبیوشن بیشتر شده؟ یعنی آدمایی که قبلا شاید توانی نداشتن که یه مقاله‌ای بدن، ولی الان با داشتن یه چنل اینستاگرام و توییتر و یکم زرد بودن میتونن اینو نشون بدن. این مشکل رو ما همچنان داریم. این مسئله که گفتی که هنوز مقالات بی‌کیفیت خیلی زیاده، در این که خیلی مقالات خیلی بی‌کیفیت تولید میشه شکی نیست، اما در اینکه راحت به دسترسی من میرسه هنوز ما مشکل داریم. یعنی بیاد صفحه اول گوگل مثلا نو مقاله. ببین سوال جالبیه. یعنی اینی که تو اومدی اینو مقایسه کردی با گوگل، از این منظر دیگه نگاه کردی. به نظر من ما انگار واقعا در شروع، تو این چند سال گذشته به خصوص، در شروع یک عصر خیلی متفاوت هستیم و اصلا چاره‌ای هم نیست. یعنی هر کس باید خودشو بکشه بالا و یاد بگیره، وگرنه عقب افتاده. ببینید من فکر می‌کنم این نگرانی که تو در موردش میگی که الان ما تو 2026 هستیم، فقط به نظر من یکی از بحران‌های اصلی علمه. چون ببین فقط یک تصحیح تاریخی کوچیک مثل همون پیج رنک که گفتی برای رتبه بندی صفحات وبسایت ساخته شده بود، هرچند به نظر من ایدهش از منطق سایتیشن در علم گرفته شده بود. یعنی هر لینک مثل یک رأی ساده نبود، اعتبار صفحه‌ای که تو لینک میدادی هم خیلی مهم بود. بعد اچندیکس هم تو سال 2005 اگه اشتباه نکنم جداگانه اومد برای سنجش خروجی پژوهشگر یه پیشنهاد داد. ولی نکته اصلی تو کاملا درسته. امروز هزینه شبیه مقاله نوشتن به شدت پایین اومده، میدونی، اما هزینه تولید شواهد معتبر هنوز پایین نیومده. خبر خوب اینه AI میتونه که در چند دقیقه یه متن خیلی حرفه‌ای که توش نمودار باشه و رفرنس هایی بیاره که سایتشن‌های مختلفی خورده، ولی متن قانع کننده الزاماً پشتوانه داده نداره. یعنی ما وارد دورانی شدیم که ظاهر علم از خود علم داره ارزونتر شده. برای همینه که الان پیر ریویو هم دیگه کافی نیست. قبلا میگفتم من یه ژورنالی مقاله‌مو چاپ کردم که پیر ریویو داره، الان پیر ریویو هم کافی نیست. داورا معمولا وقت خیلی کمی دارن و به همه داده‌های خام، به اون کدها، به مراحل واقعی انجام اون پژوهش هم دسترسی ندارن، چون در نهایت بهشون محققه که میگه که بیا این مقاله منه، تو در واقع اینو در واقع یک ریویوی انجام بده. قطعاً همتون این روزا به شکلی درگیر استفاده از هوش مصنوعی هستین. از مدل‌های زبانی مثل چت جی پی تی و کلاد گرفته تا ابزارهای فوق‌العاده‌ای که برای خلق تصویر، ویدیو و موسیقی اومدن، مثل کلینگ و سونو و بقیه مدل‌ها. اما چالش بزرگ همه ما چیه؟ اگه بخواید اکانت پریمیوم هر کدوم از این سرویس‌ها رو جداگانه تهیه کنین، باید برای هر کدومش ماهی شیرین بین 20 تا 25 رو هزینه کنیم که جمعش برای چند تا ابزار مختلف راحت میشه بالای $100 در ماه. حالا بماند که اصلا چالش‌های پرداخت ارزی و دور زدن تحریم‌ها و قطعی کلافه کننده وی پی ان چقدر وقت و تمرکز آدمو تو کارهای روزمره تلف میکنه. من اخیراً با یه پلتفرم ایرانی آشنا شدم به اسم هوشات.com. این تیپ پلتفرم‌های تجمیعی در دنیا کاملا مرسوم هستن و کارشون اینه که مستقیما به API رسمی خود این غولای فناوری وصل میشن و همه اونها رو یه جا جمع میکنن تا کاربر نخواد برای کارهای مختلف به 100 تا سایت سر بزنه و اکانت‌های متعدد بسازه. اما ارزش افزوده و مزیت اصلی هوشو برای بچهای داخل ایران چیه؟ اولا نیاز به VPN نداره، سرعت دسترسی بهش بالاست و پرداختش هم کاملا ریالی و ساده است. دوما و به نظر من جذاب‌ترین و منصفانه‌ترین بخش ماجرا اینه که هیچ اشتراک ماهانه اجباری در کار نیست. سیستم هوشو بر پایه کردیته، یعنی شما حساب خودتون رو شارژ می‌کنین، دقیقاً به اندازه مصرفی واقعی اعتبار مصرف میشه و این اعتبار هم هیچ وقت منقضی نمیشه. یعنی پولی که پرداخت کردید مثل اشتراک‌های معمولی آخر ماه نمیسوزه و بین بره. یه ویژگی خوب دیگه‌ش هم وجود دستیارهای تخصصی آماده است.
مثلا برای حوزه‌هایی مثل برنامه‌نویسی یا تحلیل بازارهای مالی از قبل بهینه‌سازی شده تا بدون نیاز به درگیری با پرامپت نویسی‌های پیچیده بهترین خروجی رو بگیرید. پیشنهاد می‌کنم خودتون یه سر به سایتش بزنین، رابط کاربرش رو ببینین و مدل‌ها رو تست کنین. دمتون گرم، مشتی هستین. پس ممکنه که یک مقاله از نظر زبان و فرم الان بی‌نقص باشه، اما درونش یک هالوسینیشن، یک توهم خیلی شیک و علم نما، در واقع علم نما میتونم بگم قرار گرفته. به نظر من پارادایم جدید باید از این که این مقاله کجا چاپ شده حرکت کنه به سمت این سوال که پروتکل از قبل ثبت شده یا نه. آیا این داد و کدش قابل بررسیه؟ اگه من ژوریت بخوام این مقاله تو رو بخوام کارتو انجام بدم، میتونم در واقع به همین نتیجه برسم یا نه؟ اصلا شواهدی وجود داره که این تغییر واقعا انجام شده یا نه؟ یعنی در آینده اعتبار علم کمتر از ظاهر مقاله است، از اینه که تو کدوم ژورنال در واقع چاپ شده. البته که هنوزم ژورنال‌های معتبری مثل لنست، نیچر تاپ هستن همچنان، ولی شاید به نظر من مهمترین جمله اینه که قبلا مسئله ما پیدا کردن اطلاعات بود که ما چطوری اطلاعات رو به دست بیاریم. امروز مسئله ما اعتبار سنجیه، اطلاعاتیه که ظاهراً کاملاً اعتبار داره. این باید ببینیم که واقعاً معتبر هست یا نه. میدونیم؟ البته اینجا به نظر من جا هم داره که راجع به این که اصلا تعریف علم چیه هم یه کوتاه بهش اشاره کنیم. کلاً چیزی که من یاد گرفتم اینه که تعریف علم یه ادعای علمی، ادعایی که قابل آزمایش باشه و بشه اثبات کرد که غلطه. یعنی هر چی تلاش میکنی که ردش بکنی دوباره دووم بیاره. یعنی علم چیز رو اثبات نمیکنه لزوما، بلکه یه فرضیه رو مدام امتحان میکنه تا ببینه غلط از آب در میاد یا نه. یعنی درسته تا زمانی که غلطش اثبات بشه. بنابراین خود اینم در خود همین جمله هم اینه که آیا این شکست علم یا موفقیت علم، چون در آخر فرضیه قابل تست شدنه. و خیلی هم جالبه که اینو میگی. یعنی حرف تو اینه که الان ما مشکل مقالات علمی نداریم، ولی اعتبار سنجی و کیفیت اینا هنوز بحث و سواله. و اتفاقا راستشو بخواید سال 5-6 سال قبل از اینکه من برگردم کانادا، من با یه سری از بچهای تو MIT اون موقع هنوز اصلا به این مرحله AI و اینا نرسیده بودیم، داشتیم راجع به همینم صحبت می‌کردیم. اون موقع کلاود اسکور و اینا اومده بود که آدما وقتی یه چیزی رو می‌نوشتن مثلا میگفتش که آقا اعتبار این آدم در دنیای اینترنت و سوشیال چقدره. مثلا یادمه مثلا اوپرا یا اوباما خیلی مثلا رنکینگ خیلی بالایی داشتن، کلاود اسکور بهش میگفتن. اتفاقا یه سوالی بود که یه سری بچهای MIT اون موقع ما می‌خواستیم باهاشون بشینیم حل بکنیم که آقا مثلا حرفی که سهیل علوی توی اینستاگرام یا تو توییترش میزنه وزنش باید متفاوت باشه با حرفی که مثلا یه استاد دانشگاه خفن معتبر میزنه. میدونی؟ یعنی نباید روی اینترنت اینا یه وزن داشته باشن. و داشتیم دنبال یک روشی پیدا میکردیم که چجوری میشه این وزن رو به اشخاص داد، چون ماهیت اینترنت هم این حالت انانامس بودنش و آیدنتیتی نداشتن و اینا هم بوده. ولی حالا یواش یواش حتی الان هم که ربات ها هم دارن به اینترنت خیلی اضافه میشن، بحث آیدنتیتی و بحث این که کدوم شخص و اشخاص هم واقعی هم و هم اعتبار دارن خیلی خیلی داره مهمتر و پررنگتر میشه، که میرسه به همین بحثی که شما داری میکنی که آقا اصلا این حرفا رو چی زد و چطوری میتونی اثباتش کنی و تستات کجا اینو تست کردی این جوابو گرفتی که این نشد. دقیقاً. ولی پس من احساس میکنم که بس مقاله باید شامل یک سری کریتریا باشه. آره، آقا اینا آزمایش‌های منم هست، این اوییدنس‌های من هست. دقیقاً. ببین سوال، به خاطر همینه که ولی تو روانشناسی فکر کنم سخته. یعنی توی تو روانشناسی چون قابل درک، قابل لمس نیست، سخته. این که تروما یعنی چی سخته. هنوز اینو نمیتونی راحتاً با اوییدنس بگی. اصلا آره، این که به کنار، ولی واقعاً حالا در مورد این صحبتی که تو کردی میخوام یه نکته بگم. به نظر من اگه تو تعریفی که در مورد علم تو کردی، به نظر من هنوزم همونه، یعنی همون ماهیت رو داره. تو نگاه پوپری یک ادعای علمی باید فالسیفیبل باشه، میدونی؟ یعنی بشه شرایطی رو تصور کرد که اگه اتفاق افتاد اون ادعا رد بشه، اما علم نمیگه که این حقیقت قطعیه.
تو وقتی خلافش ثابت بشه، یعنی تو نمیگی، یعنی ممکنه احتمال میدم. یعنی قدرت علم در این نیست که ادعا میکنه هیچ وقت تو اشتباه نمیکنی. قدرتش در اینه که خودش رو تو معرض شکست قرار میده. خب و فکر کنم چیزی که ما گفتی واسه همین استارتاپ دوست داریم دیگه، با خودمونو میریم که شکست بخوریم تا ببینیم کدوم کار میکنه. کار علمی داریم میکنیم. همین دقیقاً چیزی که گفتی، اون کلات اسکوری که گفتی یه تلاشه برای سنجش نفوذ افراد تو فضای آنلاین. خب اما الان AI و این ربات‌ها مسئله به نظر من فقط مسئله نفوذ نیست. الان ما اپیستمیک تراست یا اعتماد معرفیته. میدونی که این فرد واقعیه؟ آیا نه تو این حوزه تخصص داره، اومده یه چیزی رو داره میگه، سابقش قابل بررسیه، برای داشت شواهدی وجود داره، مثلا مسیر تولید اون ادعا قابل ردیابی هست یا نه. ولی یه خطر هم هست ساحل اینجا. نباید بگیم که چون یک استاد مشهور حرفی رو زده، فلانی این حرف رو زده، پس حرفش حتما وزن علمی داره یا وزن علمی بیشتری داره. به نظر من اعتبار شخص مهمه، ما اینو باید در نظر داشته باشیم، اما هیچ وقت جای شواهد رو نمیگیره. به خاطر این موضوع من اگه اینو قبل از این که بخوایم بریم حالا روانشناسی چی بکنم، از دل این دغدغه در واقع من واقعا فکر کنم که لازمه باید این مسئله بیاد توی ایران. الان یه پارادایم جدیدی که من دارم در موردش حرف میزنم، این اوپن ساینس و سیتیزن ساینس، و اومدم در واقع با این استاد آلمانی متقاعدشون کردم که ما باید یک استارتاپ در واقع استارت بزنیم توی ایران برای Institute of Responsible Research. شما بیاین ما یک کور بشیم توی در واقع خاورمیانه در آینده و این کار انجام بدیم. و خب آدمای قدری هم داریم. یه استادی هست به اسم استاد از ایرانی هم هست، پروفسور خانکه، که اینجا تو دانشگاه شریعتی الان مهمان افتخاری هم هست و اومده اینجا که داره کار میکنه و من و ایشون اومدیم با هم این استارتاپ رو راه انداختیم تو ایران. یعنی در واقع شرکتش ثبت شده، کمیته ادوایزوری ما همین آدمایی هستن که من در موردشون گفتم. خدا رو شکر، یعنی به خاطر اینکه ما ارتباط باشون برقرار گرفتیم، باهاشون مقاله چاپ کردیم و بهشون گفتیم که چقدر اتفاقا این مسئله که شما دارین حرف میزنید تو مسئله خاورمیانه خیلی مهمه، توی ایرانی میتونه خیلی مهم باشه چون ما این بحران رو داریم و داریم کارشو میزنیم. این کار داره تازه استارت میخوره، شروع میشه و خوشحالم بابت این موضوع که قرار نیست این پارادایم جدید فقط مختص آلمان و کشور اروپایی باشه. ما داریم این کار رو در واقع استارت میزنیم به زودی. و نکته جالبش هم همینه دیگه. ببین کلا این که داری میگی در قالب استارتاپ، به نظر من خیلی حرف جالب و درستیه، به خاطر اینکه ما لزوما استارتاپ رو فقط صرف درآمدزایی و یه کار نمیبینیم دیگه. کلا اصلا استارتاپ در جستجوی یک مدل درآمدزایی قابل تکراره و اسکیلبله. اما در بیشتر کمپانی‌ها و زمانی که داری شروع می‌کنی بهش میگن تو مرحله R&D، یعنی ریسرچ اند دیولپمنت. یعنی و قبلا این اتفاق توی دانشگاه‌ها میافتاد، اما من فکر کنم یه الاینمنتی باید اتفاق بیفته بین درآمدزایی، کار، تالنت و آدما و ریسورس‌ها و این اتفاق نیفتاد و شرکت‌ها خیلی اتفاقا فضاهای بهتری شدن. یعنی شما اگه نگاه کنی الان عملاً ریسرچ‌های بزرگ دنیا واقعا داره تو انتروپیک که کلادوس داره اتفاق میفته، چون هم پول دارن، هم ریسورس دارن، هم دیستریبیوشن رو حل کردن. یعنی حتی میتونن اون فرضیه و تستشون رو در معرض میلیون‌ها یوزر بذارن و سریع تست بکنن. اتفاقایی که الان مثلا برای داستانای اوپن ای آی آدم میخونه جالبه که چقدر بیشتر بحثایی که رو مدل‌ها میکنن از نحوه صحبت کردن این مدل‌های هوش مصنوعی، اتفاقا آدما فقط دارن بیشتر تو حوزه روانشناسی و تروما و درد و دل و اینا با اینا صحبت میکنن و نحوه پاسخ دادن این مدل‌ها خیلی الان مهمه و این شده یک ریسرچ بزرگ. حتی انتروپیک و اینا که شروع کردن اصلا فیلسوف دارن استخدام میکنن، چون مردم دارن جوابای سوالای عجیب غریب دارن میپرسن. ولی یه مقداری شاید دانشگاه‌ها در این قضیه نمیخوام بگم فیل کردن، ولی الاینمنت وجود نداره، چون دیستریبیوشن ندارن. به قول خودت مثلا این مقاله رو دادی یه پابلیش هم کردی، میدونی، ولی مثلا یا یه بیت کوین یه مقاله، اونم یه آرندیه دیگه، مقاله یه وایت پیپرش میاد بیرون و آدمای زیادی میخونن و شرکتای زیادی روش سوار میشن. اینجاست که خیلی شرکت‌های بزرگ خیلی راحت‌تر تونستن این ریسرچ رو انجام بدن. الان مثلا من در مورد DFG گفتم، دویچه فورشون گماینشافت،
یه مرکزی که فاندهای بزرگ میده و جالب این فاندها داره داده میشه به استارتاپ های کوچیک، ولی آدمایی که خلاق هستن، ایده‌های جالبی دارن. یه الان دیگه این فاندها فقط مختص دانشگاه نیست، قبلا فقط دانشگاه بود که میتونست استفاده بکنه. دقیقاً به نظرم اینجا یه جابجایی علم وجود داره که داره اتفاق میفته. همونطوری گفتی دانشگاه هنوز، ببین سویل، هنوز علم بنیادی، هنوز استقلال فکری داره تولید میکنه، هنوز آموزش نسل بعدیه، خب ضروریه. اما شرکت هایی مثل آنتروپیک، مثل اوپن آی یه مزیت دارن که دانشگاه معمولا نداره. سرمایه دارن، زیرساخت محاسباتی دارن، استعداد، داده و دیستریبیوشن در مقیاس جهانی. یعنی دیگه فقط مدل نمیسازن ها، میتونن فردا رفتار اون مدل هم تو اون تعامل با میلیون ها کاربر در واقع ببینن. به خاطر همین باعث شده که مسئله دیگه فقط نحوه پاسخ AI نباشه به تنهایی. این مسائل دیگه فکر کن از عاطفی، رابطه، اضطراب، همشون در واقع داره به یک میدانهای پژوهشی روانشناختی بزرگ در واقع میشه. آره ولی سوال دست رو دلم نذاره که میخوام برم رو جایی صحبت بکنم که هر روز اینستاگرام به خصوص میبینم، واقعا گاهی حتی قلبم به درد میاد وقتی چیزهایی که در واقع به خاطر کانتنت هایی که تولید میشه. چرا اینقدر فکر میکنی اینقدر روانشناسی زرد و انگیزشی داره سوال فراگیر میشه؟ چرا؟ ببین نظر شخصی منو بخوای بپرسی، راستشو بخوای من یه نگاه فوق‌العاده واقع بینانه و پرکتیکال و عملگرایانه دارم به زندگی. یعنی بیشتر از این که مثلا، یعنی این سوال تو ذهن من وقتی مطرح میشه که چرا اینقدر مقالات زرد یا چرا محیط توییتر اینقدر منفی، بیشتر از این که به این جواب بخوام مثلا بگم که خب مثلا زرده و نمیدونم، اول اصلا نگاه میکنم که تو یه کاری به درست و غلطش من ندارم. در وهله اول نگاه میکنم که چرا کار کرده. میدونی چرا مقاله زرد کار کرده، میدونی آفرین. یا چرا محیط توییتر منفیه، میدونی. یعنی قبل از اینکه بگم وای نگاه کن و مثلا بخوام یه سری قرار راجعش بزنم، در وهله اول خیلی علاقه‌مند و کنجکاوم که پیدا بکنم که چرا این چیزی که میگیم به درست غلطش من کار ندارم، چرا کار کرده. در وهله اول خب مسلماً این یه جایی از اشتباه سوسایتی هم هست. حالا اشتباه سوسایتی که دارم میگم تمام اینا نسبیه دیگه، 0 و 1 نیست بگیم غلطه یا درسته. ولی خب واقعا چیزی بوده که الگوریتم آپتیمایز کرده. یعنی الگوریتم رو نمیتونی لزوما بگی الگوریتم نامردیه یا مثلا الگوریتم هم زرده. الگوریتم اومده یه چیزی رو دیده تو باهاش ازش سیگنال بهش دادی، تو بیشتر نگاش کردی، برای دوستات فرستادی، بیشتر باهاش تعامل داشتی و اون و الگوریتم فرض بر این میذاره که تو با این مقاله بیشتر حال میکنی، بیشتر استفاده میکنی، از اون بیشتر بهت میده. و چیزای زرد خب مسلماً هم آدما خیلی دنبال شورتکات و راه میان بر هستن و هم تو ساده سازی خب مسلماً برای آدما خیلی کار میکنه و مسائل خیلی ساده هم میان میکنن. و حتی یه مقداری هم که من احساس میکنم همین بحثی که کردیم، من بعضی موقع وقتی میخوام یه کاری رو شروع بکنم یا به یه سری مسائل فکر میکنم، دنبال یک راه حل و یک جواب عجیب غریب پیچیده میگردم که یه مقداری جوابه برای من یونیک به نظر برسه. بعضی موقع در صورتی که اینطوری هم که سوال تو چرا اینقدر همه چو پیچیده میکنی، جواب سوال کاری که باید بکنی جلوته، خیلی هم مشخصه، خیلی هم آشکاره، اصلا نمیخواد بشینی دنبال همش. احساس میکنی جواب ساده، جواب راحت بی ارزشه، حتما باید یک نکته عجیب غریبی درش باشه تا بتونی به این یه ارزش بدی، حتما باید یک بینش عجیب غریبی توش باشه. در صورتی که آقا صبح خواب پا میشه باید تختتو جمع کنی دیگه. حالا من صبح فردا خواب پاشم چک کنم، نباید درش یک جواب عجیب غریبی باشه، میدونی. و من فکر کنم چون انقدر اینا برامون عادی شده و تو اینستاگرام و جای دیگه عادی شده، تو اتفاقا میخوای یه چیزی خلاف اینو بشنوی و خلاف اینو که میشنوی یه مقداری بیشتر نظرت شاید جلب بشه. یعنی من الان میام یه استوری درست کنم بچه‌ها صبح تختتون رو مرتب کنین، مشخصا خیلی هیت نمیگیره دیگه.
میدونی؟ آره دقیقاً و بازم اینه که از چه کسی بشنوم، چه کسایی که دنبال میکنم. ببین سهیل، جالب بود چیزایی که گفتی. به نظر من حالا میخوام بهش فکر میکنم اشاره بکنم، چون حرفایی زدی که به نظر من دغدغه است برای خیلیا. ببینید مردم چه نیازی دارن که این وعدا براشون اینقدر جذابه؟ خب من فکر میکنم ما آدم‌ها اصلا اونقدر ساده لوح نیستیم، ولی خسته شدیم، تنها هستیم، مضطرب هستیم و حس میکنیم کنترل زندگی از دستمون خارج شده. به خاطر همینه که رو میاریم به این روانشناسی زرد انگیزشی. به نظر من درمانه که حرفه‌ای باشه، قطعاً ارزون نیست، سریع هم نیست، ممکنه در دسترس نباشه، یه نفر توی شهر کوچیکی باشه، ولی زبان دانشگاهی هم پیچیده است. اصلا با زندگی روزمره مردم حرف نمیزنه. در این خلا یه نفر توی یه ویدیو چند ثانیه‌ای ظاهر میشه و بعد به تو به اطمینان میگه که من میدونم مشکل تو چیه، فقط این 3 تا کار رو انجام بده. در واقع راه شفایت رو پیدا کردم. این قطعیت برای ذهن خسته ما آرامش بخشه. حتی من احساس میکنم بعد از جنگ رو آوردن آدما به این نوع کانتنت ها خیلی بیشتر شده و روانشناسی زرد لزوما درد مردم رو ایجاد نکرده ها، اما خیلی خوب یاد گرفته که این درد آدما، این تنهایی آدما، این نیاز مردم به کنترل باید به یک محصول تبدیل بشه، باید به یک پکیج تبدیل بشه. و مشکل اینجاست که رنج انسان معمولاً پاسخ فوری نمیخواد. شاید هم برعکس باشه. اتفاقا من فکر میکنم رنج انسان، وقتی که من دارم رنج میکشم دلم به دنبال اینه که سریع کاری بکنم آروم بشه. یک چیزی که من توی مراجعینم میبینم اینه که خانم دکتر چی میشه؟ فکر میکنی من الان مثلا جلسه اوله، هم فکر میکنی من تا 2-3 هفته آینده، 5 جلسه آینده این موضوع برای من حل میشه؟ یعنی ما فقط میخوایم که یک پاسخ فوری رو میخوایم، اما تغییر روانی یک فراینده و بازار، مارکت فرایند دوست نداره سهیل، چون فرایند طولانیه، چون پیچیده است، چون نامطمئنه. ولی بازار فرمول دوست داره، تکنیک دوست داره. میگه تو لازم نیست خودتو بفهمی، من تو 3 مرحله برات توضیح میدم، تروماهاتو با این 3 تا تکنیک حلش بکن. لازم نیست که تو اصلا با پیچیدگی‌های زندگی روبرو بشی، فقط ذهنت رو عوض کن، ذهنیتت رو عوض کن. و اگه جوابم نگرفتی مشکل از توئه، تو باور نداشتی. و اینجاست که اون چیزی که من گرفتم، این دوره رو، این پکیج و این ویدیو رو دیدم، امیدوار بودم، ولی چون نتونستم به اون چیزی که این داشت تبلیغ میکرد برسم، اونجا در واقع من وارد شیمینگ میشم. الان مسئله شیمینگ تو حوزه تروما به شدت مهم شده. ما آدما بیشتر توی چرخهای شیمینگ و سلف بلیمینگ و خود سرزنشی داریم گیر میکنیم. اول بهت میگه تو میتونی هر کاری بکنی، بعد وقتی نتونستی میگه لابد واقعا نتونستی. و این به نظر من یکی از بیرحمانه ترین شکل‌های ساده سازی رنجه. از من اگه بپرسی آیا تو با روانشناسی انگیزشی مخالفی؟ نه، اصلا این سوء تفاهم نباید بشه. البته روانشناسی زرد فرق داره با انگیزشی. چند روز پیش داشتم یه ویدیو میدیدم تو اینستاگرام، یه بنده خدایی داشت میگفت توی ایران، فکر کنم توی تهران بود، توی سمینار بود، میگفت برو خونه تو عوض کن، از این محله برو اصلا یه جای دیگه برو زندگی. فکر کن یه نفری که الان تو منطقه سیستان بلوچستان مثل من از دل رنج و فقر اومده، وقتی اینو میشنوه فکر میکنه که خب من باید خونم رو بردارم برم یه جای دیگه. ولی اینا با صدای بلندم گفته میشه، با هیجانم گفته میشه و روی من ممکنه تاثیر بذاره، ولی به چه قیمتی؟ ببینید انگیزه داشتن، امید، معنا، خودکارآمدی و توانایی ساختن آینده واقعا موضوعات مهمه علم روانشناسی. همین انگیزه، همین امید، همینی که من معنا داشته باشم. مسئله من اصلا سوال با انگیزه نیست. مسئله از جایی میرسه که انگیزه میاد جای فهم رو میگیره. مثلا نفر ممکنه بیاد بگه که من هر روز ساعت 5 صبح بیدار میشم، موفق شدم، 5 صبح به همه کارام هم دارم میرسم. تو هم اگه واقعا میخوای میتونی این کارو بکنی. اما آیا تو شرایط اقتصادی، حمایت خانوادگی، سلامت جسم، روان، فرصت، شانس، امنیت، اینا تو هر آدمی متفاوته و در مورد این موضوع اتفاقا کمتر حرف میزنه. من میخوام بهتون بگم که علم از روی قطعیت حرف نمیزنه.
علم داره میگه که این تحقیق برای چه کسی این روش درمان برای چه کسی جواب میده، تو چه شرایطی، تو مقیاس با چه چیزی، اندازه اثرش هم چقدره. این فکر میکنم که حرفتو کامل متوجه شدم و از اونجا که خودم احساس میکنم که خودت هم کنجکاوی که یه مقداری بفهمی که چرا این برداشت میشه از بابت همون سوالی که من پرسیدی. یعنی الان بحث ما یه جورایی اینه دیگه، از یه طرف داریم میگیم آقا علم وجود داره و حرفا هست و اینا، هم داره راهشو پیدا نمیکنه، هم داره بد فهمیده میشه، و از اون طرف روش‌های دیگه داره بهتر جواب میده. روانشناسی زرد اسمشو گذاشتیم یا مقالات زرد اسمشو گذاشتیم. من اتفاقا شاید حتی برگردم به دلیل ساخت این پادکست حتی برای خودم، اینجوری بودم که تو مگه چه حرف جدیدی داری که از این کتابایی که زدی بیرون و اینا بخوای مثلا حالا جدا بیای پادکست خودتو بسازی. یعنی آیا این حرفا رو صرفاً اگه من آواتار خودمو میساختم میگفتم با اینکه من سهیل علوی هستم دارم میگم، چه تفاوتی داره؟ یعنی اون تاچی که من روش دارم همین بود. و من برای خود منم همون داستان فهمی که داری میگی شروع شد. یعنی به نظر من وقتی آخه ما داریم راجع به علم صحبت میکنیم، معمولا مشکل این تیپ کارا اینطوریه که تو باید یک روشی رو پیدا بکنی که در یک کتاب یا یک مقاله‌ای بگنجه و برای بیشتر آدم‌ها و بیشتر جمعیت و بیشتر مسائل کار بکنه. میدونی مثل دارو، میدونی یه دارویی رو باید انگار بسازی که حداقل برای 90% آدما کار بکنه. میدونی یه چیزی رو بخونی، مثلا این داستان این که حتی چون اگه بخوای اونجوری برداشت بکنی، من شاید خود منم تو کاتگوری زرد برم اگه بحثای انگیزشی باشه، ولی من احساس نمی‌کنم، به خاطر اینکه من کتاب‌ها و مقالاتی که خوندم و در مراحل مختلف زندگیم برداشت‌های مختلف ازش کردم. یعنی چی؟ یعنی مثلا یه مثال بزنم، مثلا میگن fail fast or die slow، یا سریع بباز یا دیر بمیر. میدونی مثلا میگن در استارتاپ یا در هر کاری که شروع میکنی بهتره که زودتر بفهمی که داری اشتباه میکنی تا اینکه یه مدت زمان خیلی طولانی رو اشتباه بزنی. ولی این حرف دو پهلو هم ازش برداشت میشه. از یه طرف یه جای دیگه میخونی که آدمای زیاد تو دنیا برنده میشن و تو شرکت‌ها برنده میشن و تو بیزنس‌ها برنده میشن که تداوم و استمرار زیاد دارن و اون کارا رو ادامه میدن تا بالاخره راه حل رو پیدا میکنن. از یه طرف هم اینور یه جمله داری میشنوی که میگن اتفاقا اگه داری کار اشتباه میکنی زود بباز عبازی بیا بیرون برو سر کار بعدی. بعد اینجا برای تو سوال پیش میاد که کدوم این دوتا الان مورد درسته؟ میدونی من الان به اون حرف کدوم مثلا علمی تر به نظر میاد؟ و از این مثال ها من خیلی زیاد دارم که من برداشت های زیادی در طول مدت های متفاوت داشتم و همون حرفی کلمه که زدی، فهم من نسبت به این موضوع یواش یواش عوض شد. میدونی معناش برای من عوض شد. میدونی یکی از دلایلی که من میخواستم تجربه خودم رو توی این دنیا به واسطه این پادکستم منتقل بکنم، اون اینتویشن و اون فهم شخصی من از یه سری مسائل بود. میدونی یعنی مثلا من خیلی از این مثالا زیاد داشتم که آقا مثلا من در کار کردن با آدما، خب کتاب‌های زیادی داریم، خیلی حرف جدیدی شاید من نزنم، ولی من میگم آقا ولی تجربه من و برداشت من این چنینی بود. یه مقداری من به نظرم فرمولایز کردن این تجربه هایی که برای همه کار میکنه یه مقداری سخته. میدونی یعنی من نمیتونم الان بیام من سهیل علوی نمیتونم بیام یک کتاب در رابطه با استارتاپ بنویسم. من آدمی ام که اتفاقا تجربه هایی که داشتم و حتی باختایی که داشتم باعث شد این آدم امروزی باشم که بعد بتونم راجع به دلایلی که دفعه پیش اتفاقاتی نشد الان نظر بدم. بنابراین من نمیدونم که وقتی ما داریم راجع به علم صحبت میکنیم که تازه علم هم داریم میگیم دیگه، علم هم روش 0 و 1 نیست، صرفاً فرضیه‌ایه که هنوز خلافش رو اثبات نکردن. میدونی همین الان هم جیمز وب تلسکوپ رو فرستادن تو فضا، تمام داستان این که اصلا بیگ بنگ چی بود و کره از زمانی که یونیورس و کائنات وجود داشته 13 بیلیون سال میگذره و اینا الان همه رفته زیر سوال، چون الان داریم چیزهایی رو میبینیم که حتی قبل از 13 بیلیون سال پیش انگار توی تصویر دارن مدت زمانشو تخمین میزنن که اینجوری که پس ما همه چیمون رفت زیر سوال. یعنی خود علمه یه جایی تو رو میبره زیر سوال حتی.
میدونی؟ بنابراین به نظر من اینی که بشه از یک حرفی، مثلا من خودم با روانشناسی این مسئله رو دارم، من احساس میکنم که من نمیگم مشکل دارم و میگم این چالش رو دارم که احساس میکنم حرفی که به محمد میگن و به جعفرم میگن، به اصغرم میگن، به منم میگن. همین دیگه دقیقاً، یعنی یک نسخه فست ساندویچی که در واقع چیده میشه برای همه. تو از این ناراحتی، یعنی همچین دیدگاهی داری، درست؟ من احساس میکنم این نگاه خیلی سطحی، نمیخوام بگم، نگاه خیلی لوله خیلی نازکیه که از این به نگاه کردن خیلی ابعاد. اصلا به نظر من ما انسان‌ها اینی که بتونیم از درون این همه فهم و اینسایت و نالج ورژن خودمون رو درست بکنیم یا درک خودمون رو داشته باشیم. دقیقاً. یعنی تو اول از همه تمام بیشترین مقالات و بیشترین حرفا رو، بیشترین بحثا رو خوندی، ولی ورژن آندرستندینگ خودتو ساختی. هر کسی جهان بینی خاص خودش رو خواهد داشت. البته که بگم ما داریم راجع به مسائل علمی هم حرف میزنیم، در خیلی از مسائل واقعا 0 و 1 هست، ولی میخوام بگم در حوزه روانشناسی به نظر من خیلی 0 و 1 نیست، در حوزه جهان بینی به نظر من خیلی 0 و 1 نیست. هر کسی هر جوری، یعنی این تا یه زمانی روش‌های بسکتبال رو دویدن میگفتن برای رکورد زدن 2 مثلا باید این کارا رو بکنی، تا یه نفر یه کار کاملا مخالفش کرد تا رکورد 2 رو زد و کلا ساینس عوض شد، علم عوض شد، همه چی عوض شد. میدونی؟ آره، یعنی تزن یه بی‌اعتمادی هم باز هست هنوز به اینکه این روش قطعی نمیتونه باشه، یا حتی اگرم باشه شاید برای من کار نکنه. نه من بهت کاملا حق میدم. تو تنها کسی نیستی که مقدار شاید این طیف، ببین هست بی‌اعتمادی به علم روانشناسی هست، ولی یه سر طیفیه، یه سری یا کاملا بی‌اعتمادن، این وسط ها یا در واقع اعتماد بیشتری دارن. ببین اون جایی که تو گفتی، میخوام بهت بگم علم سوال میگه که فرضیت رو آزمایش کن، شواهد جدید رو وارد کن و متناسب با اون داده احتمال درست بودن مسیرت رو در واقع آپدیت بکن، بروز بکن. که به این در واقع همون چیزی که تو گفتی این بود که fail fast و persistence، اینا ظاهرا با هم متضادن دیگه، ولی هر دو میتونن درستن باشن و سوال علمی نیست که کدوم جمله همیشه درسته. سوال اینه که در چه شرایطی من باید ادامه بدم و در چه شرایطی باید تغییر مسیر بدم. میدونی؟ به نظر من دقیقا مسئله اینه که خیلی از توسعه روانشناسی از میانگین گروه ها ساخته میشن، اما بعد به شکل نسخه شخصی برای تک تک آدم ها ارائه میشن، ولی روانشناسا حوصله ندارن، میان همون میانگین و گروه رو میگیرن و تو درمان ممکن استفاده کنن. یعنی ممکنه یه روش به طور متوسط برای یه تعدادی مفید بوده، ولی این به این معنا نیست که برای محمد، برای جعفر، برای من هم با همون شدت تو یه زمان جواب بده. و علم امروز داره میگه که از نگاه نوموتتیک، یعنی پیدا کردن قانون عمومی برای همه، به سمت نگاه پرسون اسپسیفیک، همون چیزی که تو گفتی، باید حرکت بکنیم. و به نظر من واقعا فکر می‌کنم بلوغ روانشناختی نیست که یه نسخه آماده پیدا بکنیم و اجرا کنیم. نه، هر شخصی بسیار پیچیده است. به خاطر همینه که رفتار انسان محصول یک سیستمه. یه مدل معروفی هست سوال به اسم کامبی، یعنی میگه که برای اینکه یک رفتار اتفاق بیفته 3 چیز باید کنار هم قرار بگیرن: motivation، opportunity و capability، یعنی توانایی، فرصت و انگیزه. فرض کن کسی که ورزش نمیکنه، ساده ترین قضاوت اینه که بگیم اراده نداره بابا جان، ببین یه ورزش هم نمیتونه انجام بده، اما شاید اصلا نمیدونه چطور باید شروع کنه. این مشکل توانایی و مهارته. شاید 2 شیفت کار میکنه، شاید بچه کوچیک داره، شاید اصلا اون محل رو نداره برای ورزش کردن و این مشکل فرصت و محیطه. شاید چند بار شروع کرده اصلا شکست خورده و الان مطمئنه که دوباره نمیتونه و این بخش به انگیزه، به انتظار موفقیت و تجربه‌های قبلی مربوطه. خیلی پیچیده است. بنابراین چیزی که من و تو از بیرون برای این آدم میبینیم که این آدم تنبله و میگیم حتما انگیزه نداره، استحکاک بالای سیستمه. قبل از اینکه شخصیت آدم‌ها رو، یعنی من خیلی دلم میخواد که آدم‌ها بدونن که به این راحتی ما نباید اصلا برچسب بزنیم.
قبل از اینکه تو شخصیت هر کسی رو من و تو قضاوت بکنیم، من و تو باید معماری رفتار رو بررسی بکنیم. حتی اول برای خودمون. من اصلا فکر می‌کنم ما اینقدر یک جزیره ناشناخته در درون خودمون داریم که اصلا خودمون رو نمیشناسیم. به خاطر همینه که من تمام تمرکزم اینه که میگم بیایم اول خودمون رو بشناسیم، در درونمون چه خبره. گاهی به جای اینکه به آدم فشار بیشتری وارد کنیم، به خودت فشار بیشتری وارد کنیم که باید یک مانع رو برداریم. شاید برنامه رو ساده تر بکنم. شاید بهتره که این محیط رو تغییر بدم. شاید یک مهارت کوچیک آموزش ببینم. و توی استارتاپ ها میفهمی که درباره حداقل محصول پذیرفتنی یا مینیمم وایبل پروداکت حرف میزنیم توی در واقع استارتاپ ها. من فکر میکنم تو تغییر رفتارم گاهی ما با یک به مینیمم وایبل اکشن نیاز داریم. یعنی کوچکترین اقدام واقعی که سیستم رو فقط سیستم تو رو، بدن تو، روان تو یک کوچولو جابجا بکنه. فقط یه حرکت کوچیک قابل تکرار باشه. حالا من میگم تو این استارتاپ دیگه‌ای که استارت زدم 1.5 سال مدرسه من نو داریم چی کار میکنیم که این حرکت‌های کوچیک. و میخوام بهت بگم یه تئوری هست سویل به اسم سلف دیترمینیشن تئوری. گفته میشه که انگیزه که خوب باشه، اصیل باشه، زمانی شکل میگیره که 3 نیاز اساسی تأمین بشه. من حس ایجنسی داشته باشم، حس اختیار و انتخاب داشته باشم، حس sense of agency and choice داشته باشم، sense of empowerment داشته باشم، توانمندی داشته باشم و sense of connection and belonging، ارتباط و تعلق. وقتی نیازها ارضا میشن احتمالاً من آدم با انگیزه‌ای میشم، انعطاف دارم، مشکلات بیاد سریع داغون نمیشم. و وقتی که دائما من این 3 چیزی که من گفتم، در واقع حس اختیار و انتخاب، اصلا حس ایجنسی و یا همون اختیار، عاملیت یکی از مهمترین ستونهای سلامت روانه. عاملیت یعنی که من بدونم من برای زندگیم چیکار میخوام بکنم. خیلی از آدما این ستون رو ندارن سوال، نمیدونن چیکار باید. نه تنها نمیدونن و فکر کنن که نمیتونن، اصلا نمیدونن و نمیتونن، حقشو ندارن، تواناییشو ندارن. اینجاست که این ستونه میاد پایین. پس ببین یه فرهنگی هم هست دیگه توی ایران، مایندست، گرو مایندست، ذهنیت رشد. همیشه باید تو در حال رشد باشی. کی گفته؟ چرا ما باید همش در حال رشد باشیم؟ ما علم داره میگه که بابا استاپ، یه مقدار ترمز بگیریم. چه خبره؟ ما به نقطه‌ای رسیدیم که حتی حال خوبم داره تبدیل به یک وظیفه میشه. من اینی که بشینم فیلم ببینم ریلکس کنم، این باعث میشه که من عقب بیفتم. من باید دائم رشد بکنم. چیزی که ما داریم در واقع میبینیم، شاید هم تو این انگیزشی‌ها بیشتر، باید بهترین نسخه خودم باشم، باید موفق باشم، متمرکز باشم. و قبول نداری این حرفش بیشتر از تو اتفاق واقعیش؟ یعنی تو ذهنمون اینه که همش باید اینطوری باشه، همش باید رشد کنیم، همش باید این استرسشو داریم، ولی در واقع نشستی واقعا پشت تلویزیون داری وقت تلف میکنی، ولی فکرش باهاته. آره. یعنی من فکر نکنم واقعا یا آدمیه که داره واقعا از این که همش اینجوری فکر میکنه پدرش درات تو لحظه، ولی فکرش باهاشه، ولی عملش اگه نگاه کنی دوربین اگه صبح تا شبش باشه، صبح تا شب همچین کار پروداکتیوی هم نکرده. نه آره سویل، ولی میدونی چه فکری باشه؟ خود سرزنشی، سلف بلیمینگ، عقب افتادم، وای چرا فلانی این کار رفت جلو رفت من نرفتم. میبینه فیلم رو ولی لذت نمیبره. آره این کار رو داری میکنیم. به خاطر همین ما بعضی جا رسیدیم به درماندگی آموخته شده. یعنی فکر میکنیم نمیتونیم شرایط رو تغییر بدم، ولش کن دیگه، همینطوری باشم. تو این چرخه که بیفتیم سخت میشه ازش بیرون اومدن. ببین من میخوام بهت بگم هدف روانشناسی نیست که ما احساس منفی نداشته باشیم. نه، ما باید بپذیریم یه زمانی ناراحتیم. الان مراجعین من همش میگن ما چطور به آرامش برسیم، ما کی خوشبخت میشیم. یعنی بهشون میگم ببین تا وقتی که به دنبال خوشبختی و آرامش باشی ممکنه نرسه به. و یکی از تغییرات مهم علم امروز هم همینه. یعنی مدت‌ها به من و تو آموزش دادن که این احساسات خوبن، اینا بدن، شادی خوبه، خشم داری بده، آرامش خوبه، اضطراب بده. اما این نگاه جدیدتری اومده که
به emotion regulation، به تنظیم احساسات. میگه بابا سوال اصلی این نیست که کدوم احساس یا تکنیک همیشه خوبه که من برم در جهت که آرامش داشته باشم. شاید سوال اینه که من تو این موقعیت چی کار بکنم که یک ذره بهتر بشم. اوکی، یه مسئله‌ای که هست، من باید تحمل ابهام داشته باشم. سوال الان آدما به هیچ عنوان تحمل ابهام نداریم. ما نداریم. ما میخوایم سریع نتیجه رو ببینیم، سریع ببینیم چه اتفاقی میفته. و یکی از چیزهایی که واقعا دلم میخواد آدما بهش فکر کنن، ابهام، تحمل ابهام. آقا نمیدونم این پروژه فعلا به کجا میرسه، ایمیل نیومده، اشکال نداره، اینقدر استرس نداشتم تو این ابهام بمونم. ابهام موندن واقعا الان یکی از هنر و یکی از مهارت‌های خیلی مهمی که عجب هنرمندیم من پس، چون الان که داری اینو میگی من حدود 20 روز دیگه تصمیم به مهاجرت گرفتم دوباره که از صفر از کانادا برم امریکا و برم سان فرانسیسکو. و 20 روز مونده من نه اونجا خونه جا پیدا کردم، نه کارم مشخصه، نه قسم معلومه قراره برم چیکار کنم، نه خونه گرفتم، نه اینجا رو تخلیه کردم، نه میدونم این همه وسایل چجوری بفروشم، نه ماشینمو دادم بره. حاله ای از ابهام، یعنی خودمو سپردم دست تقدیر و با استرس خیلی زیادم میاد. چون اصلا از اون ور دیگه هم دوستای دیگه هم میبینم که اصلا نمیتونن این ابهامو تحمل کنم، ولی منم از یه طرف دیگه اینطوری هم که بابا، یا حتی خانواده خودم بهم زنگ میزنه اینجوری که سهیل دیگه کم به فکر باش، اینجوری میگم بابا آخرش کارو جمع میکنم دیگه، یعنی اینقدر نگران نباش. ولی فکر کنم این بعد از چند بار در ابهام بودن و حالا سر بلند نمیگم ولی حالا سر کوتاه بیرون نیومدن، این اعتماد به نفس رو بهت میده. یعنی چند بار باید این اعتماد به نفس رو داشته باشی دقیقاً تا این اتفاق برات بیفته. تو میدونی که نهایت یه سری کارا رو جور میکنی و شاید تو این ابهام فعلا باشی و میذاری حالا کارا رو در واقع شاید به دقیقه 90 بذاری. نمیدونم، ولی میخوام اینو بهت بگم که آره درسته، شاید این از تجربت میاد. میدونی تجربه که این مسیر رو، نه حالا مهاجرت رو، به نوعهای مختلف داشتی که داره تاثیر میذاره روی تو، روی این کار. من میخوام بگم سوال، یه اتفاق جالبی که داره میفته، میبینی که دیگه تو سوشال مدیا چقدر پره، این خودشیفته است، من ADHD دارم، من تروما زده هستم. این برچسبا حتی یه جوری کلاس هم داره میاره به آدما که من اینطوری هستم، در واقع من ADD دارم، من وسواس دارم، من OCD دارم. من میخوام بگم که الان یه اتفاق جالبی که داره تو علم روانشناسی میفته اینه که ما داریم از disorder based thinking داریم میریم به process based therapy، همون چیزی که تو گفتی که با شخصی سازی بشه. ما یک مرجعی داریم به اسم DSM-5، نمیدونم چقدر میدونی، یک کتابه که قطوره، هر چند سالم به روز میشه و تو انواع اختلالات اومده، اختلالات با همه توضیحاتش. یعنی یه روانشناس باید بره اونجا ببینه که اوکی شامل این بیمار این اختلال رو داره یا نه. ولی الان خیلی از محققین دارن اون زیر سوال میبرن، اون سیستم بسیار بسیار مهم و حتی من میتونم بگم سیاسی که وجود داره به خاطر مسائل بیمه اینا. میگن این چه سیستمیه؟ چرا ما باید آدم‌ها رو توی چارچوب و یک کاتگوری بذاریم که تو ADHD هستی؟ فقط کافیه که من به بیمارم بگم که ببین من متوجه هستم که تو ADHD داری، تو خودشیفته هستی. همین که پاشو بیاره از اون اتاق درمان بیرون یا اگه جلسه آنلاین باشه ویدیو رو ببنده، تمام دیگه. برای اون این برچسب خورده که من ADHD دارم و این رو همه جاش تاثیر میذاره، تو تمام بخش‌های زندگیش تاثیر میذاره. یا حتی به مراتب بدتر این میشه که من بیام بگم که آره با این ویژگیایی که تو میگی به نظر من نارسیس هست شوهرت. یعنی دیگه این مراجعه که بره بیرون اصلا نمیتونه از این فکر بیاد بیرون. ما داریم به پروسس بیس تراپی داریم، یعنی به جای اینکه برای هر برچسب یه بسته ثابت ارائه بدیم که این بسته تو الان ADHD داری پس برو این کارو بکن، داره علم جدید میگه بررسی کن که این آدم تو چه شرایطی، تو چه وضعیتی، تو چه رفتاری، تو چه اجتماعی، تو چه بافتی، تو چه رنجی در واقع به این شرایط رسیده. این باگ خود بازی نیست به نظر جولیت؟ مگه چقدر میتونی اطلاعات به اون درمانگرت انتقال بدی که بعدم بتونه اون بهت کمک کنه؟ و یه مشکل خیلی بزرگ دیگه هم هست. حالا باز من سعی میکنم از سمبولیک کردن استارتاپ استفاده کنم. معمولا
تو دنیا مثلا میگن اگه میخوای از مشتری تو شناخت پیدا بکنی، خب مثلا من خودم جز اون دسته از آدماییم که خیلی موافق مصاحبه و اینترویو کردن با مشتری نیستم، که بری از مشتری بپرسی که چی میخوای، چه فیچری میخوای، چی رو بیشتر استفاده میکنی، کجا رو بیشتر استفاده میکنی. چون معمولا جوابش اینه که آرتیکولیت کردن و فکر کردن درست به اون سوال توسط خود اون شخص هم امکان پذیر نیست. خود اون شخص هم آماده جواب به این سوال نیست، خودش هم نمیدونه و تو اینو داری تو شرایطی میذاری که فقط به تو یه جوابی بده. یعنی من اگه برم پیش یه روانشناسی و بخوام شروع کنم راجع به مشکلاتم صحبت کردن، من حتی اصلا مطمئن نیستم که دارم درست انتقال اطلاعات میدم یا جای درستی رو دارم راجعش صحبت میکنم. مثل پرامپت و اینپوت دادم به چت جی پی تی، 4 تا اضافه بنویسی، اونم هم اونا رو برمی‌داره به عنوان سامپل دیتا استفاده میکنه، یه جوابی میده که به اونا ربط داره. شاید اصلا اونو نباید میگفتی. سوال درست پرسیدن خیلی مهمتر شده الان. میدونی؟ و تو دوره مثلا تو داستانه منم اینطوریه که آقا تو بهتره که به جایی که از یوزر اینترویو کنی و سوال ازش بپرسی، بیهیویرشو و رفتارشو تماشا بکنی. یعنی مثلا به جایی که ازش بپرسی کدوم فیچر استفاده میکنی، برو نگاه کن رو دیتا، تولایی که استفاده کرده، جایی که کلیک کرده، نمیدونم قسمتایی رو که استفاده نکرده، اینا رو برو ابزرو باید بکن. ما الان تو روانشناسی، این بنده خدا رادش هم چند وقت تو اینستاگرام میگفت این پولش خودشه، به ما استرس میده اصلا. تو باید در یک فرصت خیلی کوتاهی بری یک سری برداشتی که خودت فکر میکنی دلایل مشکلته، که احتمالاً هم داری برعکس نگاه میکنی، یعنی اتفاقا به یه جای ناشناخته‌ایه که نتونستی دسترسی پیدا کنی که اون مشکل رو داری، اونا رو میری به عنوان پرامپت میدی به روانشناست و روانشناست هم بر اساس اون دیتاه و یه زمان محدود و به شکل خیلی آن الایند، چون الاینمنتی به نظر من برای تو و برای اون شخص روانشناس وجود نداره جز پولی که تو داری میدی. واسه گفتم شرکت الاینمنت وجود، کپیتالیسم بود اون کلمه‌ای که می‌خواستم بگم. تو کپیتالیسم این الاینمنت رو به وجود آورده. و به نظر من اصلا همین که روانشناس خودش چه برداشتی میکنه، چه پرامپتی میده، این که اصلا دیتا رو تو خیلی نداره، دیتاشو داره از تو میگیره، ابزرویشن نداره. چرا اینا رو گفتم؟ اونجایی که برگشتی گفتی خودت میای به من میای میگی از ترومات، میگی از رفتار، میگی من اینجوری که من مطمئن نیستم من دارم انتقال اطلاعات درست به روانشناسم میدم. این یه دغدغه است برای تو، یعنی یه نگرانیه که یعنی من از کجا معلوم من که اصلا همین الان فیزیوتراپی میرم، نگرانم چجوری مشکل پامو زانو به دکتر اطلاع. اول 2-3 ساعتی با چت جی پی تی حرف میزنم، بعد میگم یه چیزی بنویس که این 2-3 ساعتی که من با تو بک اند فورت کردم من بتونم تو 10 دقیقه دکتر بگم. ترسش نه ترس نیست، مطمئن نیستم اطلاعات درستی دارم به درمانگرم انتقال میدم که بخوام از اون آوتپوت بهتر بگیرم. اوکی. حالا ممکنه تو ما ادعا کنی بگی من ممکنه سوالای خوب بپرسم اونم بتونه بگه، ولی من بعید میدونم. من مثلا نصف بدبختای من اونجایی بوده که ندیدم. اگه دیده بودم خودم جوابشو پیدا میکردم. آره مسئله مهمه دیگه، سوال پرسیدن مهمه. ولی به من بگو که واقعا تجربه داشتی تا حالا، تجربه تراپی چطوری بوده برات؟ ببین من حالا یه پادکست دیگه ضبط کردم که با یه تراپیست و من سعی کردم حالا یه جوری تا جایی که میشه لایو مثلا، ولی خب دیدم واقعا سوالای فوق العاده شخصی میخوام بپرسن که نمیشه که پابلیک انجام بدی. ببین تراپی نکردم، هیچ مشکلی هم باش ندارم، خیلی هم طرفدارم، خیلی هم پروموت میکنم، خیلی هم کار درستیه. من دلیل نکردنم اینه که من احساس کنم من تراپیمو دارم به نحوای دیگری انجام میدم. همین پادکست الان با خودت، من آدمی ام که خودمو خیلی، من تو خودم من خیلی درونگرا نیستم، من میریزم بیرون، من اصلا میریزم سر بقیه، میدونی؟ یعنی من اصلا هر چی تو سرم و هر چی تفکر دارم و اینا رو همه رو میریزم سر بقیه. حالا مادر خودم خیلی حساب نمیشه به عنوان ریلیتیو اول روانشناس خود، یعنی بیشتر خودشناسیه، با اون خیلی صحبت میکنم، با دوستام خیلی صحبت میکنم، خیلی کتاب میخونم، خیلی مقاله و یوتیوب و اینا نگاه میکنم، با آدمای مختلف صحبت میکنم. صرفا میگم احساس به احتیاجشو نکردم، یعنی نفهمیدم وای من الان برم باید با یکی صحبت بکنم. من تو مرحله نبودم. اتفاقا ببین قبل از اینکه بخوام وارد این موضوع بشم، گفتی من تراپی رو اومدم از این پادکست گرفتم. درسته سهیل، الزامی نیست که آدما برای درمانشون الزامی نیست. یه جایی هر کس باید روشی رو پیدا بکنه که ببینه که براش فیته،
خوبه براش. من پولشو ندارم، اگه من بگی مجانی به 200 تراپی کن میام، ولی در این بدبختی و هزینه هایی که دارم یه مورد دیگه نمیتونم. الان زانو و مچم و اینا همه درد میکنه، الان پول اینا رو هم ندارم بدم. تراپی هم که گرون شده، بیمه هم که خیلی کم قبول میکنه. میفهم همینه دیگه، به خاطر همین گفتم که این مشکلی با تراپی ندارم واقعا. ببین تجربه شخصی مراجع داداش خیلی مهمه، اما تمام داده نیست. حافظه ما دوربین نیست که بازسازی بکنه. به نظر من حال فعلی تو که مثلا به عنوان مراجع باشی، این شرم، ترست، زبانی که داری مسائل رو مطرح میکنی تعیین میکنه که برای من روانشناس تو اون جلسات اول که چه چیزی، یعنی این سوال چه وضعیتی داره. خب حدس و گمان، حدس و گمان، هرچی بیشتر میرم در واقع این حدس و گمانه برای من روانشناس کمتر میشه. ولی درمان خوب نباید شبیه این باشه که یک پرامپت به روانشناس بدی و اون فوراً یه جواب قطعی تولید بکنه. من جولیت مشکلم همین کلمه‌ای که الان به کار بردی، گفتی درمان درست. ببین وقتی این کلمه به کار میره انگار داره نشون میده که تو یک مشکلی رو داری که باید من شاید دوست داشته باشم با آدم‌ها حرف بزنم و در دل کنم و راجع به افکارم حرف بزنم، اما با این دید دارم نمیرم که من برم درمان بشم و احساس میکنم وقتی راجع به تراپی داریم صحبت میکنیم انگار از وجود یک مشکل داری صحبت میکنیم که برای من این نیست، یا اگرم باشه من نمیپذیرم. نمیپذیرمت یه جمله بود ما تو ببینم. نه یعنی نمیپذیرم یعنی آگاه به اشتباه هم هستم ولی نمیپذیرم. اوکی میفهمم. آره یعنی تو فکر میکنی که این وسط کسی که میره، ببین خب ما خیلی آدمای گرفتار داریم، افسردن، اضطرابن، وسواس دارن. به نظر طبیعی نیست. آفرین. نه طبیعیه. کی گفته؟ نه واقعا طبیعیه. یعنی مشکل از اونجایی شروع میشه که ما مسائل رو خیلی در واقع ممکنه که پیچیده بکنیم، مسائل رو خیلی در واقع تعمیم بدیم به خیلی چیزا. درمانگر حرفه‌ای باید به تدریج یک کیس فرمیولیشن بسازه، یعنی یک مدل زنده و قابل اصلاح از این آدمی که روبروی من نشسته. من حرفای مراجعه رو باید بشنوم، اما همزمان این الگوی تکراری که داره حرف میزنه که وجود داره تو زندگیش، از رفتارش، بدنش، روابطش، زمینه اجتماعیش، کارهایی که کرده، تغییراتی که در طول زمان داشته، حتی چیزهایی که گفته نمیشن باید بررسی بکنه. حتی اون سکوت خیلی مهمه. رویکردهای جدیدی مثل RDoC، رویکردهای جدیدی هستن. اینا دقیقاً میگن که برای فهم روان انسان نباید فقط به تشخیص با یا سلف ریپورت چیزی که تو بیای به من بگی در واقع من تکیه بکنم. باید من رفتار رو ببینم، زمینه رو ببینم، برگردم به اون گذشته. یه چیزی که الان باب شده که من میخوام یه مقدار الان همینجا جاشه که بگم، اینه که خیلی تروما از 3-4 سال پیش یهو بولد شد. خیلی تروما من تروما زده هستم و الان ویدیوهای زیادی داریم میبینیم که اگه این کارو میکنی تروما زده هستی. در واقع میدونی چیه؟ پس یک WHO یک گزارشی داد که تقریبا بالای فکر میکنم 70-80% آدمای دنیا تروما زده هستن. هممون داریم یه سری تروماهایی، ولی این آیا میتونه باعث بشه که من در جا بزنم، من خودم رو قربانی ببینم، یا نه بتونم ازش به عنوان پست تروماتیک گروز استفاده بکنم، رشد بعد از تروما استفاده بکنم؟ اینا خیلی مسائل پیچیده‌ایه به نظر من. ولی فکر میکنم که ما اینجا مسئله روانشناس داریم و کوچ داریم. خب یعنی یه دو تا چیز متفاوت. آره شاید سهیل علوی کوچ میخواد. من همه‌شو میخوام، میگم پولشو من بدم، من همه‌شو میخوام، چون واقعا هم دنیایی هستیم که تنها ول شدیم جولیت، میدونی؟ یعنی واقعا ما رو تنها ول کردن. دنیا گفتن برو بچرخ ببین کار تو برو خودت پیدا کن، شغل تو خودت پیدا کن، چی بخونی و خودت پیدا کن، دوستاتو خودت پیدا کن، محل زندگی تو همه رو باید خودت پیدا کنی. یعنی انگار نه انگار بابا قبلا در یک قبیله‌ای، در یک ترایبی، در یک محفلی بودی، تر و خشکی میشدی، حداقل مسیره یه حدی حداقل روشن بود. الان خیلی خشکه. یعنی من خودم الان سر 40 سالگی دارم مهاجرت میکنم، میدونی؟ واقعا صفر. میفهم چقدر خوبه که بس تنهایی گفتیم. الان
APA American Psychology Association هر سال یه گردهمایی خیلی بزرگ داره که این روانشناسا جمع میشن توی آمریکا. امسال اومده موضوع گفتگوهاشو که میخواد تمام اون در واقع کنفرانس ها انجام بگیره رو هوش مصنوعی که چقدر تاثیر داره میذاره در مورد تروما، و یه موضوع دیگه از بحران تنهاییه، چون واقعا جدیه سوال، خیلی جدیه. یعنی به خصوص آدمایی که چه مهاجرت کردن مثل امثال من و تو، چه آدمایی که در واقع تو شهر و محل زندگی خودشون هستن اما به شدت احساس تنهایی میکنن. ببین یه کوچولو حرف بزنم، چون به نظر من واقعا دارم میگم بحران داره بحران میشه این موضوع. ببین سوال، من فکر می‌کنم تنهایی فقط این نیست که آدم دور و برش کسی نباشه. ممکنه تو وسط یه جمع باشی، مهمونی باشی، دور و برت هم شلوغ باشه، و یا ممکنه که یه جایی هستی که من همونم که دورم شلوغه و حسابی تنها. هزاران تا فالوور هم ممکنه داشته باشی، کلی دایرکت هم پر باشه برات که دارن گفتگو کنن، باز هم حس کنی که واقعا من تنهام. و علم بین سوشال ایزولیشن و لونلینس داره فرق میذاره. میگه سوشال ایزولیشن، حالا باید نگاه کنی کدوم از این هستی. یعنی شبکه ارتباطی من محدوده، خب فکر میکنم برای تو اینطور نیست. اما لونلینس یعنی تجربه درونیه، یعنی فاصله بین رابطه‌ای که داری و رابطه‌ای که واقعا بهش نیاز داری خیلی زیاده. برای همین ممکنه که کسی که تنها زندگی کنه احساس تنهایی نکنه. خیلی خودمون نکردیم جولیت. یعنی من اتفاقا یه چند وقت پیش توی یه جمعی از دوستام که یه مدت زیادی رو رفته بودیم با هم، توی سفر 3 ماهه بودیم، این بحث رو آوردم بالا. شب‌های زیادی بود همش با هم بودیم و توی دوره بود که با هم کار می‌کردیم و تایم زیادی با هم می‌گذروندیم و سر میزای شام و اینا. بعد از دوره‌ای که دبی بودین؟ نه، دامینیکن بودم. بعد از مثلا 3-4 ماه، مثلا بعد 3-4 هفته این صحبت‌های شام، ولی همیشه بحثای خوب و مهربانانه و اینا. هیچکی، همیشه منم که مثلا دارم از آقا من دارم جابجا میشم سان فرانسیسکو، مثلا نظرت چیه، مثلا همش دارم نظر بقیه رو میپرسم، همش دارم اینپوت میگیرم، همش دارم سیگنال میدم که سیگنال بگیرم. و حتی از دارکترین تفکرات هم حرف میزنم و اینا. و بعد دیدم آدما صحبت کردن راجع به این مسائل خیلی براشون جالب نیست و ترس دارن و راحت نیستن. یعنی میخوام بگم این سوشال آیزولیشنی که داری میگی، این تنهایی که داری میگی، من احساس میکنم 1% تقصیر خودمونه، نه تقصیر حالا تمام مسائلی که بیرون میبینیم. شاید هم یکم بگم حتی همین روانشناسی. حتی آقا حرفاتو باید بیای با روانشناست بزنی، شخصی با دوستات نباید بزنی. من ادعا نمی‌کنم این حرف درسته یا نه، برای من بد بوده. میدونی برای من باعث شده که من با هیچ کدوم از دوستام دیپ حرف نزنم، راجع به مسائل شخصیم حرف نزنم، راجع به مسائل زندگیم حرف نزنم، راجع به تصمیمات زندگیم حرف نزنم. شاید همون روانشناسی زردی که میگی از تصمیمات زندگیت به کسی نگو چون خراب میشه مثلا، یا آدما حسادت میکنن. خب آدم ایزوله میشه دیگه، راجع به هیچی با آدم حرف نمیزنی، فقط میای قسمت خوب زندگیتو نشون میدی، خب تنها میشی دیگه. خیلی طبیعیه که اینجوری. یعنی من احساس میکنم 1% از خود آدما داره شکل میگیره این قضیه. ببین حرفت کاملا درسته. داشتم به این فکر میکردم که چقدر درسته این موضوع. یعنی ما گاهی خودمون در واقع به خاطر ترسایی که در ما ایجاد میشه این اتفاق داره میفته و داریم روز به روز تنها تر میشیم. میگم ما بحران خشکسالی داریم، بحران در واقع کلایمت چنج داریم، بحران تنهایی واقعا جدیه. خیلی آبو شده از افکارت حرف زدن جلو دوستات و اینا. بعد فقط با دوستات خوش بگذرونی. نه اتفاقا امیدوارم که این پتانسیل به وجود بیاد. خب یه ظرفیت هم میطلبه سوال. یعنی تو باید تو اون جمع طرف اینقدر هوش ارتباطی اجتماعیش بالا باشه که وقتی ببینه الان سهیل داره این حرف ها رو میزنه، آیا نیاز به توصیه من داره یا نه فقط بشنوم آها درسته، اکتیو لیسنینگ داشته باشم. این سهیل الان دنبال چیه واقعا؟ به نظر من یه اتفاق فرهنگی افتاده. ما بخشی از مراقبت انسانی رو بیش از حد داریم، همون حالت گفتی پروفشنالایز داریم میکنیم. انگار درد واقعی فقط با تو اتاق درمان گفته بشه و دوست فقط برای تفریح، برای شام. اعتمادم نکن. اگه تو از خانواده اومده باشی که به تو گفتن که با آدم‌ها اعتماد نکن، دیگه بدتر شده.
ببین روان درمانگر لازمه، مهمه، اما جای دوست، خانواده و کامیونیتی رو نمیگیره. اگه تمام رنجامون رو فقط به متخصص من و تو واگذار کنیم، ممکنه جامعه‌ای بسازیم که خدمات روانشناسی خیلی خوبی داره، بیشتری داره، اما توان نگه داشتن یکدیگر رو کمتر داریم. یه چیزی که تو مدرسه من نو خیلی در موردش در واقع جا میندازم اینه که بهشون یک شعاری داریم ما، اینه که روابط انسانی شفادهنده است و واقعا هم هست، چون من دارم اینو میبینم. 100%. من دارم اینو میبینم که در واقع این اتفاق داره میفته. ام ام ببین من سالها روانشناسی رو تو بیمارستان و پژوهش و اینا کار کرده بودم، اما واقعا داشتم میدیدم که یه فاصله زیادی بین آدم هاست. یعنی وقتی داشتم نگاه میکردم توی حداقل سوشیال مدیا، اینه که یه روانشناس میاد یک پکیجی رو ارائه میده، یا خیلی در واقع قدم خوبی برداره میاد میگه من ورکشاپ آنلاین میذارم. خب ولی اینجا یه گپیه. منی که اومدم تو این دوره شرکت کردم، دلم میخواد ببینم این بغل دستی منی که اصلا اون ور دنیام هست، این داره چی کار میکنه، من چطوری میتونم باش ارتباط بگیرم. و اصلا مدرسه من نور، یعنی وقتی که با این گفتگو رو با این استاد آلمانیم کردم، با این سوال شکل گرفت. 1.5 سال شکل گرفته که چطور میشه علم روانشناسی رو از مقاله و اتاق دانشگاه بیرون بیاریم و به زبانی تبدیل بکنیم که آدم بتونه تو زندگی واقعی ازش استفاده کنه و کنار هم دیگه باشن. حالا اگه اجازه بدی یک مقدار میخوام در مورد این تجربه بگم، تجربه خیلی جالبی که داره اتفاق بیفته. ببین دیدگاه انسانی که پشت این مدرسه اینه که ما آدما رو بیمار روانی نمیبینیم اینجا که باید سریع تعمیر بشن. خیلی از واکنشایی که امروز من و تو داریم که به ما آسیب زدن، اون زمان راه بقای من و تو بودن. اجتنابی که کردیم توی چیزایی، کنترلگریایی که کردیم، بی‌اعتمادیایی که داشتیم، مسئولیت پذیری زیادی که داشتیم، ممکنه توی دوره از زندگی به من کمک کرده که من زنده بمونم، ادامه بدم، اما امروز دیگه برام داره هزینه ایجاد میکنه. من میخوام آدم اول خودش رو بفهمه، بعد تغییر بکنه، نه اینکه با شرم و زور و فشار و مقایسه خودش رو مجبور به تغییر بکنه. و این مدرسه منلو که 1.5 سال الان افتتاح باز شده، یعنی تو 3 مسیر اومدم طراحیش کردم که آدما وقتی میان موضوعات مختلف روانشناسی گم نشن. من یه چیزی که متوجه شدم اینه که آدما نمیدونن از کجا باید شروع کنن. کسی که افسرده است نمیتونه، کسی که میگه اضطراب دارم، تروما دارم، تو روابطش مشکل داره. اومدم گفتم اینو ترم بیسش کردم، 3 ترم. خب اینو خیلی با گفتگویی که با این استادان واقعا خیلی کمک کننده بود گفتگوهاشون. البته هی فرهنگ ایرانم باید میگفتم که به این صورته. اومدم ترم بیسش کردم. ترم اول اسمشو گذاشتیم خلق یک من نو. تو این 3 ماه هر کسی که وارد میشه، تو این 3 ماه ورکشاپ هایی که زنده‌ای که در واقع من هنوز زیر بار این نرفتم که بخوام پکیج ضبط شده ارائه بدم. یعنی خیلی سخته برای من هر ترم بشین همین مسیر رو برو، 8 ورکشاپ رو حرف بزن تو 3 ماه درباره تروما، اضطراب، افسردگی، سیستم عصبی، شناخت خودت حرف بزن. ولی گفتم نه، این ارزش داره، من باید هر دفعه حضور داشته باشم اینجا. و جالبه تو این مدرسه سویل، الان ما استاد دانشگاه داریم از دانشگاه استنفورد، ایرانیا هستن، این مدرسه فقط برای ایرانی هست، از دانشگاه استنفورده. و آدمی هم داریم که از منطقه محروم بلوچستانه و اینا توی بخش تعاملی هم وارد میشن. برای من خیلی مهم بود که اینایی که وارد اینتر میشن نشن فقط ورکشاپ ها رو ببینن، اینا باید وارد سیستم نظاممندی بشن که اولا اکسسیبل باشه، راحت باشه، قیمتش مناسب باشه و هر کسی بیاد، چون کسی که تحصیلاتی بالا داره، چون کسی که حتی تحصیلات پایینی داره بیاد و کمک بگیره. اینا که ترم اولو تمام کردن گفتم خب یه مقدار حالشون که بهتر شد باید برن روی رابطه هاشون، روی شخصیتشون، که بعد ترم 2 خلق روابط نوعه. اینجا دیگه تو این 3 ماه باز ما میریم روی سراغ دلبستگی ها، مرز گذاری، ارتباط با خودشیفته ها چطور باید باشه، چطوری من رابطه امن بسازم، رابطه جنسی سالم چی میتونه باشه. اینم 3 ماه. و بعد ترم 3 خلق مسیر نو. این اتفاقا بعدش یکی از استادام به اسم پروفسور مارکوس شتوک توصیه داد که شاید ببین آدما که این 6 ماه رو میان، بعدش احتمالاً نیاز به این دارن که خب بعد از شناخت خودم، بعد از اینکه حالم بهتر شد، چطور میتونم من تمرکزمو ببرم بالا، چون الان ما
با یه بحرانی روبرو هستیم به اسم اقتصاد توجه. هر چیزی، هر منبعی، تمام توجهش اینه که در واقع توجه رو از من و تو بگیره. تمرکز الان بسیار چیز لوکسی شده، انگیزه گرفتن. و کلا یکی از ویژگی‌های مهم این مدرسه اینه که من سعی کردم به عنوان کسایی که حالا تیم پشتیبان وارد شدن، آدمایی باشن که از مناطق محرومن. خیلی سخت بود آموزش دادنشون. ولی گفتم نه، من میخوام این مدرسه تیم پشتیبانش کسی باشه که تو استان سیستان و بلوچستانه. الان تیمای حرفه‌ای هم وارد شدن. اما نمیخوام یه تیمی باشه که خیلی سختم بود سوال، چون من اولین باری بود که در واقع همچین استارتاپی رو راه انداختم. خیلی سخت، یعنی اون خلا و مشکل رو میدیدم در حد توان و دانش خودم. میگفتم من باید بیام هر روزم که تو دایرکت، همونطوری که تو اون روز گفتی که پیام داری میگیری که آدمو افسردن، یه نفر برای بچهش نگرانه، فکر کن تو دایرکت من چه خبر بود و من یه نفرم، من نمیتونم به همه کمک کنم. ولی دغدغه اینو داشتم که چطور یه سیستمی بسازم که یه نفری که میاد، حتی الان ما خانم 85 ساله داریم تا دختر پسر 17-18 ساله به بالا، و میان اینا تو این پروسه، تو اون تمریناتی که بهشون داده میشه، مدیتیشن هایی که انجام داده میشه و این برای من ارزشمنده. اینا با هم صحبت میکنن توی فضای مشترک، یعنی تو تمام این 3 ماه با هم. ریسک بزرگی بودا، خیلی ها میگفتن این کارو نکنی یا چون ممکنه که اینا تیم بشن برند تو خراب کنن. گفتم من برند یعنی چی؟ من میخوام واقعا به آدما کمک بکنم. باید این فضا به وجود بیاد، باید آدما از این تنهایی بیان بیرون، بتونن فضایی باشه که در واقع اینا حرف بزنن. البته من قبل از این که در واقع اینا وارد هر کدوم از این ترما بشن، یه پروتکلی هم ما میدیم، یه توافقنامه‌ای که این چیزا باید در واقع رعایت بشه. و تو این مدت روایت‌های خیلی مهمی از تغییر دیدم سهیل. آدمایی که شاید برای اولین بار تونستن اسم تجربهشون رو پیدا کنن که آقا من این احساسی دارم، اسمش چیه، نمیدونستن. مرز بذارن، از این رابطه آسیبزایی مقدار فاصله بگیرن، روی تروماهاشون کار بکنن. هرچند من همش میگم که این درمانی نیست، فقط در واقع قراره که این علمو به زبان ساده بیام به شما بگم و تمرین بدم و شما کمک بکنید. من سعی کردم این مدرسه من رو با اون اوپن ساینس یه جورایی پیوند بدم و الان توی مدتی که اتفاق افتاده قطعاً الان در واقع هنوزم جای پیشرفت داره. من اصلا نمیگم چون تازه‌ام، چون دستنها هم هستم. خیلی دلم میخواد آدمایی که واقعاً میتونن کمک کنن بیان، چون واقعاً اتفاق بزرگی داره شکل میگیره. و یکی از آرزوهام اینه که واقعاً برگردم ایران. یعنی من الان 20 ساله که اومدم بیرون از ایران، نصف عمرم من خارج از ایران بودم و میخوام از این به بعد واقعا این جرأت و جسارت رو داشته باشم که برگردم. ولی فکر میکنم این باید اونجا شکل باشه، خودم در واقع باشم. مثلا ادعا نمیکنم که این مدرسه من نو الان به یک نقطه عالی رسیده، خیلی داره، خیلی تغییرات عجیبی دارم میبینم و هر دفعه دارن تعداد شرکت کننده بیشتر میشه. ما انسانیت رو اینجا خیلی در نظر میگیریم و امیدوارم که این فرصت برای همه ما ایجاد بشه. یک کسی مثل من، شاید مثل تو، مثل خیلی از آدمای دیگه که دوست دارم برن ایران. من به شخصه بگم دوست دارم برم ایران و این کار رو اونجا در واقع استارت بزنم. همه چیزش آنلاینه ولی دلم میخواد اونجا برم یه مرکز بذارم و خیلی فکرای بزرگ بکنم. ولی هنوزم یه مقدار میترسم. یه ترسش مسائلی که حتما همه ما در جریان هستیم. عزیزانی که خارج از ایران هستن مثل من حتما ترس دارن، تردید دارن با این اتفاقاتی که افتاد. ولی یه چیز دیگه هم هست سهیل، نمیدونم شاید برای تو هم اینطوری باشه. نمیدونم چند سال تو خارج از ایران هستی؟ نصف عمرم. خب تو هم مثل من فکر میکنم که برم، همه چیز خیلی خوبه، همه چیز دارن، من بعضی وقتا میشینم یوتیوب نگاه میکنم، ویدیوهایی رو نگاه میکنم که ببینم تو ایران مثلا زده که تهران 2 روز پیش خیابون گیشا، خیابون نمیدونم فلان، بشینم نگاه کنم مردم نگاه کن چقدر خوب، چه کافه‌های خوبی، وای چقدر عشق و حاله. یعنی یه آتشی هست که من برم اونجا، یه ترسی هم هست که رفتی اونجا 5 ماه 6 ماه بودی خسته نمیشی، چون اونجا دیگه این مرزا رو نداری، خیلی کم میشه این مرزا، این فضایی که تو برای خودت داری، به خصوص که عادت کردی این همه مدت، چه اتفاقی میفته؟ میدونی اینم تردید ترسام هست، ولی در نهایت احساس میکنم که قطعا من برمیگردم به ایران. ببین کاملا باهات همزاد پنداری میکنم توی این موضوع.
یه حاله خیلی عجیب غریبی از ابهام وجود داره که ما اصلا نمیدونیم بریم وضعیتمون چی هست آفرین. یا چی میشه، حالا بخوای بیای بیرون یا یعنی این ابهامه رو سرمایه گذار استارتاپ که هیچی، ما خودمون جرئت نداریم بریم، حالا دلیلی هم نداره که نتونیم بریم، ولی چون حساب کتاب نداره هی تو توییتر میخونی نمیدونم بچه‌ها رو دم فرودگاه گرفتن، ازشون نامه گرفتن، به اینا گفتن تو اینجا بودی، به اینا گفتن تو این شرکت، یعنی داستان زیاد داره. حساب کتاب چون نداره یه حاله از ابهام توش وجود داره. من راستشو بخوای خود من تو این بازه زمانی به هر حال مثلا من خودم خب منم خیلی علاقه داشتم تا یه حد و حدودی با توجه به مسیج‌ها و ارتباطاتی که تو این پادکست مثلا گرفتم یه کامیونیتی درست بکنم. الانم که 5-6 سال از شروع این پادکست میگذره، هنوز مثلا اینکه این فرم کامیونیتی چجوریه، یه تلگرام چنله، یه اسلک گروپه، یه وبسایتیه، این کامیونیتی قیافش چطوریه، چون حالا کار اصلیم نبوده و مین جابم نبوده روش خیلی انرژی و وقت نذاشتم، چون باور دارم که فوکس کردن الان یکی از به قول همین حرفی که خود زدی، کار دیپ کردن و کار عمیق کردن و دیپ ورک و داشتن تمرکز الان یه چیز خیلی عجیبیه. من از قبل که نداشتم هیچ، یعنی چون قدیم مثلا دلیلی که تو این پوزیشنم اینه که همه چی هم مارکتینگ دوست دارم، سیلز دوست دارم، پروداکت دوست دارم، انجینیرینگ دوست دارم، ولی خب یواش یواش منم با خودم بیشتر یاد گرفتم، فهمیدم برای اینکه مثلا بتونم ضریب موفقیتمو بالاتر برم، یکی از کارهایی که اصلی که باید بکنم تمرکز بالاست. و خب خیلی از مسیج‌ها و پیغامایی هم که توی این ور اون ور میگیرم، خیلی پیچ برای من میفرستن، نظر راجع به این پیچ چیه، خیلی ایمیل‌های همکاری میفرستن و من اینطوری بودم که میخوای یه کاری حالا با ایرانیا و حالا به هر حال آخرش هم وابسته به ایران میشه دیگه، حالا هر جوری بخوای حساب بکنی، یا میخوای پاشی بری سیلیکون ولی در لبه تیغ تکنولوژی، این دو تا اصلا دنیای متفاوته آخه. متفاوت دقیقاً. میدونی؟ ولی خب به این نتیجه رسیدم که من هنوز باید برم یه مقداری پخته تر بشم، برم اونجا با آدمای متفاوت تری آشنا شم. شاید توان و قدرت من در همین پیدا کردن این افرادی مثل خودت، اشتراک گرفت، اطلاعاتشون رو اکسترکت کردن و با یه زبان قابل درکتری برای ما خودمون به اشتراک گذاشتنه. و دارم الان به همچین فرمتی فکر میکنم. من حالا دارم سعی میکنم best of both worlds یا بهتر دوتا دنیا رو بگیرم، برم سیلیکون ولی این کاره رو بکنم. دارم راستشو بخوای جولیت، دارم به یک، اینا رو حالا قبلا جایی نگفتم ولی حالا داریم با هم صحبت میکنیم، دارم به یک ای لرنینگ پلتفرم جدید دارم فکر میکنم. اوه چقدر خوب. یعنی اولش به این نتیجه رسیدم که خب من حالا بیام الان کامیونیتی بزنم چیکار کنم. بعد گفتم الان به واسطه ای آی و با توجه به همه شناختی که داشتیم، به جایی که بیام بگم آقا اینستاگرام و نمیدونم اینا فوکس رو از ما گرفته و همه مغزای ما رو داره میپزه به این شکل از استفاده سریع از این مطالب، ولی اینجوری بودم که ولی تو از این فرمت شورت ویدیو میتونی یه چیزی یاد بگیری. میدونی آقا فرمت شورت ویدیو، شاید مثلا بیا یک موردی و شورت اینستاگرامی در حد 30-40 ثانیه، بعد ای آی بتونه تا یه حدی تو رو ببره جلو و با تو به عنوان یک ناظم مدرسه، به عنوان یک معلم مدرسه باید بیاد جلو، بگه خب باشه تا اینجا رو فهمیدی، حالا بیا یه مروری بر گذشته داشته باشیم، حالا اینو نگاه کن، بعد یه پادکست رو باید گوش کنی، بعد شاید بعد از پادکست باید جلسه کتابخونی با هم داشته باشیم، شاید همه باید با هم که یه کتابی بخونیم و بعد راجع به اون کتاب حرف بزنیم، بعد از اون که کتاب رو حرف زدیم بیایم یکی از بزرگترین مصاحبه‌های دنیا رو با هم دیگه نگاه کنیم، بعد دوباره راجع به این با بچهای کامیونیتی حرف بزنیم، بعد سشن بعدی اینه که آقا هممون تا هفته دیگه این پادکست رو گوش کنیم. یعنی دارم سعی میکنم پروسه یک فکری خودم و پروسه این که خود من چجوری آموزش دادم رو جمع بکنم و در قالب یک ما بدبختی مونه که هر چی رو فکر می‌کنیم سری میریم رو اسکیل. اولش از یک کامیونیتی جوین تلگرام رسیدیم به حالا یه پلتفرم اسکیلبل. خوبه، خیلی خوبه. آخه سنگ بود. آخه اون وقت باید ددیکیت کنی خودتو. یعنی من الان به این نتیجه رسیدم که یا این کارا رو نکن یا برو توش. آفرین. ولی چیز خیلی یونیکیه. تو هم از اون آدمایی هستی که یه جا نمیشینی سهیل. یعنی نه من الانش پا میشدم رو هم زن نگید. همینه دیگه. یعنی واقعا یه ایده‌ای که برسه خیلی در واقع مدل فکری تو اینا خیلی شبیه منه. یعنی من منتظر نمیمونم یه چیز جرقه بزنه با شروع کنم به کار کردن در واقع رو اون. این موضوع خیلی جالبه.
فکر می‌کنم نیازه. ولی یه لحظه داشتم فکر می‌کردم که چیکار بکنیم که اون انزوا و تنهایی که در موردش حرف زدیم دیگه آدم خیلی مضطرب تو این ایلرنینگ غرق میشه ببین و من درست میگی. من 98% دلیلی که دارم از کانادا میرم و مهاجرت جدید میکنم و با توجه به اینکه من زندگیمو اینجا تقریبا ساختم و روتینمو دارم، دوستامو دارم، برنامه‌امو دارم، خیلی بهم خوش میگذره، انقدی اصلا کامفتبل شده دارم پا میشم. یعنی اونجایی که همه سعی میکنم بهش برسن که آروم بگیرم و زندگیشونو بکنم، من به اونجا میرسم دوباره میخوام بزنم زیر میز، همه چیو بریزم به هم. و من یه انزوایی از امبیشس توی کانادا دارم میبینم که من احساس میکنم من با همه آدما نمیتونم بشینم اینجا حرف بزنم، آینده صحبت کنیم، چی کار میشه که چیکار نمیشه. تو کانادا همه میخوام برسن به این مرحله‌ای که بشینیم چیل کنیم و زندگیمونو بکنیم دیگه، چه کاری، چه اذیت داری میکنی. اصلا ماهیت و فرهنگش هم اینجاست، هیچ اشکالی هم نداره، خیلی هم باحاله. ولی این همین سوالی که داری میپرسی که چجوری این کامیونیتی رو آدم بسازه، من اینجا که من کامیونیتیمو دارم، اما هم فکر و هم زبان و سیم انرژی ندارم. و من با این آدمای سیم انرژی من الان به زندگی خودم نگاه میکنم، بیشتر تفریحات من دور اکتیویتی میشه. من دیگه دوستمو بهش زنگ نمیزنم بیا بریم بار یا آبجو با هم بزنیم و هم دیگه رو ببینیم، یا میای یا تو بسکتبال میبینمت، یا تو والیبال میبینمت، یا تو یک مثلا جیم میبینمت، دور یک اکتیویتی میچرخه. حتما باید با هم همزبان باشیم در یک مسئله ای. و من احساس میکنم این کامیونیتی ساختنه که بشینیم این کتاب رو ببینیم، این فیلم رو ببینیم، این کارو بکنیم، اون کامیونیتی همزبان ساختن آدماست. یعنی مثلا اول یه مقدار این لول آدما رو هم باید بتونی، یه مقداری آدما رو هم بتونی تو گروه‌های خوب خودشون بذاری که بتونن جاشونو پیدا کنن. نکته خیلی مهمیه. و سوال تو ترس نداری از این که داری میری یه جای دیگه بعد دوباره باید این انرژی رو بذاری، این کامیونیتی رو بسازی ها، یا داری اینو؟ برند شیپس، من اینجوریم، پولای پشت سرتو خراب بکن، کشتی‌ها رو آتیش بزن. بعد آخه ببین به نظر من انقدر این زندگی که آخه ما توش داریم زندگی میکنیم انقدر کوتاه و یعنی یه مقداری از این زاویه ما به خاطر این که انقدر شخصی به خودمون نگاه میکنیم همه این بدبختی رو داریم. وای من زندگیم اینطوریه، وای من حالم بده، وای من اینطوریم. بابا یه دقیقه بکش از خودت بیرون، انقدر مهم نیستی، انقدر کسی جدی نگرفته. آره بابا مثلا از بیرون خودم نگاه میکنم میگم حالت بده که بده دیگه، حالا خب 2 روز که بهتر میشی. یعنی اونقدی با ترامام دارم، زیاد دارم، ولی اونقدی جدیش نگرفتم که حالا بخوام. یعنی چیزی که جذابه بعضی موقعا که مثلا میشم تو یوتیوب و اینا مثلا ویدیوهای یونیورس رو نگاه میکنم، ویدیوهای کائنات رو نگاه میکنم، اندازه کائنات رو میبینی، زمانی که کائنات اومده و این اتفاق عجیبی که ما برای اولین بار حداقل در بین خودمون انسان‌ها میدونیم که برای اولین بار داریم دنیا رو تجربه میکنیم و دنیا داره خودش رو تجربه میکنه از طریق ما، که شاید یک بشکنه، یک پلک زمانه این 100 سالی که ما رو کره زمین هستیم در 13 بیلیون سالی که کائنات وجود داره. تو یه اینی اینو دیگه بشین لذتشو ببر، برو ریسک کن، برو بریز بپش، اصلا نکنی باختی. به نظر من اگه نکنی باختی. خیلی جالبه. من توی مدرسه استارتاپ هم همینه. نکنی باختی. خیلی جالبه. تو این مدرسه من نو ترم خلق یک من اولین ورکشاپی که من برگزار میکنم در مورد شگفتی و همین حرفایی که تو داشتی میگفتی خندم گرفت. لازم گفتم سهیل باید بیاد برامون شرکت کنه. آره آفرین، من شگفت زدم. درست داری میگی، شگفتی. آره. و من اینطوریم که داداش یه شانسی آوردیم مثل این میمونه که مثلا بهت بگن رفتی مثلا سینما 1 ساعت فیلم ببینی، تو اون 1 ساعت نشستی داری به بدبختی زندگیت فکر میکنی. داداش 1 ساعت کلا تو این دنیا هستی. آفرین. چی شد که به این دیدگاه رسیدی؟ جالبه. این مهاجرت، این سختی‌ها، این سوال درستیه به نظر من که از دید روانشناسی میشه بهش نگاه کرد. چقدر این اصلا من میتونم کردیت بردارم برای خودم و طرز تفکر خودم و چقدر این میتونه واقعا ژنی و فیزیکال باشه. من الان یواش یواش خیلی کم شده دیگه بخوام با دوستام یا آدمای اطرافم که راجع به مسائل اینطوری صحبت میکنیم خیلی بخوام نظرات شخصیمو بگم، چون من نمیتونم احساس انرژی لول اونو بفهمم.
میدونی من نمیتونم بفهمم کسی که من قبلا به یکی اینا رو میگفتم، میگفت ADHD دارم، میگفتم بابا تو هم بس کن دیگه، ولی بابا من که شایدم دارم، مثلا چیزام که نشون میده دارم، ولی میگم من که نداشتم احساس بکنم داشتنش یعنی چی. من که نمیدونم داشتن سرطان یعنی چی، من که نمیفهمم از دست دادن از اینو میفهمم، ولی مثلا یه چیز دیگر رو نفهمم یعنی چی که بخوام خودم رو جای طرف بذارم و فقط با صحبت منطقی با یارو حرف بزنم. من نمیتونم احساس انرژی من یکی میگه من دپرسم، من معنی اینو نمیفهمم که بخوام به یارو فیدبک بدم. بنابراین این سوالی که سوال تو چطوری اینو داری نمیدونم چقدرشو باید کردیت بردارم بابت طرز تفکر. حالا اصلا نمیدونم مثبته که بخوام کردیت بردارم، حالا صرفا دارم میگم چون احساس میکنم مثبت گفتی. چقدر اینو مثلا به این ون بردارم و چقدر این صرفا من فیزیکم، انرژی لولم، بدنم اینطوریه. من نمیتونم بفهمم یه نفری که صبح خواب پا میشه حالش بده یعنی چی، که بعد بخوام خودم رو جای اون بذارم. ولی خیلی چیزا رو فهمیدم راجع به خودم توی این 40 سال یاد گرفتم. کی حالم بده، کی حالم خوبه، چی حالمو خوب میکنه، چی حال خودمو بد میکنه. اینا رو دیگه فهمیدم. دور این دیگه دارم اپتیمایز میکنم. من جولیت من خودمو به عنوان سوم شخص جدا میکنم همیشه و میبینمش و من یعنی خیلی اگه ناراحت باشم نمیگم من ناراحتم، میگم این سهیل این ناراحته. این سهیل پادکست طبقه 16 جدای منه. من خودم از دور میتونم پادکست خودم رو نگاه کنم، به خودم قور بزنم که این چقدر حرف میزنه، چقدر میپره، چقدر من میکنه، چقدر همه ایناشو میتونم از دور بفهمم. خودم هم بهش فیدبک میدم. یعنی خودم نفر اولم که میتونم کامنت بد بنویسم که داداش این چه وضع پادکست درست کردنه. ولی خودمو جدا کردم، به خودم نمیگیرم، کامنت های بقیه رو به خودم نمیگیرم. دارم این موجود ایمپروو میکنم. سهیل خیلی حرفای مهمی زدی. ببین من اول از همه الان که توی داری میگی متوجه شدم که تو از کانادا فرار نمی کنی. به نظر من اتفاق دیگه ای داره میفته برای تو. فارغ التحصیل شدم. شاید داری به سمت بخشی از خودت میری که فکر کنی هنوز زنده است، کنجکاوه، اهل ساختنه. اینجا دیگه جواب نمی، اینجا دیگه ساختم، دیگه از اینجا به بعد اونقدر اون پروداکت رو نمیتونه برای سهیل داشته باشه. آدم ممکنه یه زندگی خوب داشته باشه، دوست داشته باشه، امنیت داشته باشه، اما باز حس کنه که دیگه اون فضای رشد ایجاد نمیشه برای من. و این الزاماً این نیست که تو آدم ناسپاسی هستی داری میری یه جای دیگه. گاهی یعنی روح اتفاقا من سپاسگزار موقعیتی هم که بهم در این کره زمین داده شده که دارم این کارو میکنم. اتفاقا به نظر من ناسپاسی بود که نکنم. درسته. ببین شاید روح روان تو هنوز سوال داره، هنوز توش پروژه است، هنوز میخواد آدمایی رو پیدا کنی که فقط باشون وقت نگذرونی، باشون فکر کنی، باشون یه چیزای جدید بسازی. خیلی خوبه به نظر من. حتما این ریسک نمیدونم اسمشو بذاریم ریسک یا نه، این تصمیمی که گرفتی یه جای ترس داره، بی‌نظمی داره، شاید یه جایی برگردی بگی که عجب کاری بود این کارو کردم، اما بعضی وقتا هزینه موندن از هزینه رفتن بیشتره. از الان با جواب اون سوالات خو گرفتم، میدونی، یعنی از الان میدونم که قرار نیست بگم یه تجربه‌ای که دارم تستشو میگیرم و میرم انجام میدم. من مشکلم این چارچوبی که به ما دادن مراتشو بخوای، اینی که مثلا تو تا 40 سالگی هنوز نمیدونی میخوای چی کار بکنی. اینا رو کی گفته؟ من تازه الان یکم مثل یک کوزه‌ای که توی تو کوره بوده یکم پخته شدم. تازه برای اولین بار تونستم، بعد مخصوصا برای ما که ایران به دنیا اومدیم، تازه بعد از 40 سال تونستم اتفاقا according to the plan با توجه به برنامه‌ای که داشتی یه پاسی گرفتی که بتونی یه مقداری فریدام مهاجرت، چون ما به دنیا که میایم که یه چند تا فریدام رو باید ارنش کنیم، باید بخریمش. یکی مثلا همین بتونی ترافل کنی و سفر کنی و پاسپورت تو بگیری، یکم کار کنی، یکم پول دراری که تازه بشینی الان فکر کنی که چیکار میخوام بکنم. یعنی من الان تمام تجرباتی که تا به امروزم داشتم منو آماده کرده تازه برای حرکت اصلیم که هنوز شروع نکردم. خیلی خوبه. ببین نگاهت به جهان خیلی برای من جالب بود. این که میگی ما تو این عظمت خیلی کوچیکیم، به نظر من معنیش این نیست که درد ما مهم نیست. تو اصلا از این حرف نمیزنی. معنیش اینه که لازم نیست اینقدر از اشتباه کردن بترسیم، لازم نیست اینقدر گیر بدیم به خودمون. و واقعا هم زندگی کوتاهه. شاید قرار نیست همیشه بهترین تصمیم رو بگیرم. شاید اِوولوشن خودش با کوشش و خطا داره میاد جلو. تکامل خودش با کوشش و خطا داره میاد جلو. آفرین. یعنی شاید قراره من یه تصمیمی الان بگیرم که بعداً بتونم بگم من واقعا فقط تماشاگر زندگیم نبودم، من واردش شدم، خودم یه سری کارا انجام میدم. انگار تو این چند سال
فکر می‌کنم کم کم یاد گرفتی خودت رو فقط از داخل در تجربه نکنی، یک قدمم عقب بری نگاه کنی و به جای اینکه بگی من ناراحتم، من نمیتونم، بگی سهیل الان حالش خوب نیست، همین کافیه. خب تمام، ببینم اگه طولانی شد ببینم چه اتفاقی میفته. و این فاصله خیلی ارزشمنده. اون تحمل ابهام اینجاست. خیلی از ما آدما نمیتونیم، یعنی فقط کافیه که صبح بلند شم یه مقدار استراب داشته باشم، این ابهامه اذیتم میکنه که چرا من اینطوری هستم. سری میرم سراغ چت جی پی تی، سراغ اینترنت، از این بپرس از اون بپرس. چون این فاصله اگه بذاریم مکس بکنیم خیلی ارزش، چون باعث میشه هر احساس تبدیل به هویتت نشه. ناراحتی میاد اما تو تماما ناراحت نیستی. قطعا مثلا یک کامنت بد میاد اما ارزش تو با اون کامنت تعیین نمیشه. و من فکر میکنم الان تو توی موقعیتی هستی که اتفاقا همین تصمیماتی که تو داری میگیری برای آدمایی که دارن سالها برای یک تصمیم دارن کلی وقت میذارن، مرور میکنن، میسنجن، خیلی خوبه، ولی در جا میزنن، نمیتونن پیش برن و اون سلف بلیمینگ شکل میگیره، چیزی که خیلی خیلی آزاردهنده است برای آدما. به نظر من آدم باید همه اینا رو راجع به خودش یاد بگیره دیگه، از یه حدی به بعدم. چون دیگه اینا رو مثلا من خودم همین رفتن، من الان میتونم تو 2 تا زاویه بیفتم، تو مثلا یوتیوب شاید مثال بزنم یا میتونی بیفتی تو خط این که چرا باید موو کنی سان فرانسیسکو، یا میتونی بیفتی تو این خط این که چرا نباید از کانادا بری. میدونی، یعنی تو میتونی تو همه اینا بیفتی، این که خود و هر کدوم بیفتی اونو بیشتر هی ساپورت میکنه، یا بیشتر الگوریتم اون برام بهت نشون میده. واسه همین خودت باید انتخاب کنی کدوم سمتی بیفتی بری. من الان واقعا دوست دارم تجربه کنم، همچنان دوست دارم زندگی رو ببینم و من احساس میکنم اوورتینکینگ یعنی بابا بشین برو به جای که 2 ساعت فکر کنی برم یا نرم. میدونی من تو دلم بیشتر میمونه اونطوری. بنابراین من راستشو بخوای یکم هم اینم دارم سعی میکنم یاد بگیرم که یه جایی داشت مغزتو خاموش کن. من مغز و عقل لزوما در همه حالت به کمک تو نمیاد، چون کارش این نیست. کار مغز اینه که تو رو از شرایط دورت محافظت بکنه. دست به آتیش نزن، حمله داره میشه. اصلا حالت فیزیکی ما توی حالت کانشس لولی هستیم که حواس جمعیم به این ور و اون ور. میدونی صدا میاد سریع بفهمین. میدونی بنابراین این مدر رو باید بعضی موقعی حواست باشه که بالا پایینش کنی، خاموش روشنش کنی. آره، ولی خیلی همه آدما، همه نه، تعداد زیادی از آدما به خصوص الان با توجه به جنگ، با توجه به شرایط گذشته، تروماشون، تو اون حالت هایپر ویجیلنس که گفتی هستن، حالت گوش بزنگی. یعنی هم حالت گوش بزنگی هم نمیذاره طرف یه قدم جلو برداره. میتونی شاید من فکر می‌کنم این مهاجرت خیلی سخت است. ما فکر می‌کنم بعضی وقتا ما به مهاجرت میتونیم به عنوان یک تروما هم نگاه کنیم. هست واقعا، یعنی میسازه، میکوبه و میسازه تو رو. و اینی که تو الان اینجا با این راحتی نشستی میگی حالا من میرم ببینم چی میشه، میخوام خودم رو محک بزنم جای دیگه، محیط دیگه. به نظرم این جالبه. یعنی از یه جایی میاد که تو اینطوری نیست که سهیل از یک دل سیر داره حرف میزنه، شاید تجربه داشتی و میگی حالا برم چه اتفاقی میفته. ببین بس کامفورت زون من بیام بیرون. من اتفاقا اون دوره‌ای که دانشجو تور بودم و با اتوبوس این ور اون ور میرفتم و وصل نشم و جام در بود آقامون، بیشتر داشتم کار و فعالیت و تلاش می‌کردم تا الان که یک مثلا راحتی نسبی پیدا کردم. تو دوباره میخوام خودم بندازم تو اون شرایط. ببین کاری که تو داری میکنی اینه که به نظرم بعضی از تصمیم‌ها با فکر بیشتر روشن نمیشن، با تجربه‌های کوچیک روشن میشن. به جای اینکه من 100 ساعت فکر کنم که برم یا نرم، بلاشم برم یه چک بکنم، یه سفر برم، چند جلسه کاری بگیرم، برم اون محله و منطقه رو ببینم، با آدمای اون منطقه حرف بزنم، سرچ کنم، بعد تصمیمم رو با داده‌های زندگی خودم بروز بکنم. و داده چطوری به وجود میاد؟ action produces results. یه کاری رو میکنی یه اتفاقی میفته رو حساب اون، برو ببین کار بعدی چیه. نمیشه بشین فکر کنی که دقیقاً. خیلی دلم میخواد بری ببینیم و میدونم صادقانه میگی از تجربه. حالا 2 سال دیگه من آس و پاس در و داغون پشیمون از تصمیمم اینجا نشستم. همین سهیل آماده باش، ممکنه بشی ممکنه نه. اتفاق آره میشم، من 80% میگم میشم، ولی از الان اوکی ام با اون. اشکال نداره، همین مهمه دیگه. اتفاقا
خیلی خوبه که آدم‌ها این تجربه‌های انسانی، این رنجا رو بیان به اشتراک بذارن، میدونی؟ چون همه فکر میکنن الان سهیل همه چیز برنامه‌ریزی کرده، اوه رفت سان فرانسیسکو، نمیدونی چه خبره براش، آره همه اینطوری. ولی بذار این نقطه در واقع نقطه مهمی که آدما بدونن که تو هم با چالش روبرو هستی. آره خیلی هم عالی جولیت عزیز، خیلی حال کردیم، خیلی عشق چقدر کردیم، خیلی طولانی خوش شد. گذشت. خیلی خوب. آره خب خوش میگذره دیگه، آره بعضا خوش میگذره واقعا طول خوش می‌کشه. میگذره، واقعا صحبت کردن باهات خیلی خوبه. مرسی که این فرصت رو دادی سهیل جان، و فکر میکنم که شاید بد نباشه یه زمانی ما مفصل در مورد هوش مصنوعی و روانشناسی حرف آره بزنیم. ببین پادکست اینطوریه که مهمونه باید بیان و برن. من قرار نیست هر بار برم با آدم جدید حرف بزنم، مثلا دیگه با 20-40 نفر آدم دیگه هی باید بریم جلو همینطوری. آره حتما. چقدر خوب و خیلی خوشحالم که باهات صحبت کردم. موضوعات مهمی حرف زدیم. امیدوارم که آدما سخت نبوده باشه این فهم صحبتایی که ما کردیم، ولی که لازم و ضروری بود دیگه که این حرفا رو بشنون. اومدی برلین، بیا حتما پیش ما. 100% بریم پارتی کنیم دیگه، نریم برلین آره بشینیم روانشناسی کنیم. یا نه حتما بیا. کینگرام اومده بود اینجا در واقع برلین، نمیدونم میشناسی، فکر کنم کینگرامو. آره الانم که رفته ایران و اومده بود اینجا، خیلی بهش خوش گذشت. مطمئنم تو هم بیای بهت خوش میگذره. اتفاقا من کینگرام آخرین بار توی اجراش توی لندن دیدم فکر کنم. آره فکر کنم لندن دیدمش و بعدش دیگه رفت ایران. چه حالا جسارتی به خرج داد واقعا. نمیدونم بعضی وقتا دیدن این آدما، دیدن این مهمانایی که تو میاری تو پادکستت که تو ایران هستن، خیلی منو وسوسه میکنه که برگردم. امید داریم ما هنوز. من خودم هم چند من برسم سان فرانسیسکو، ایران یکم مشی بشه، همونو برگشتم. مشی به معنی اینکه بذار بیاین فقط اذیتمون نکنین. آره واقعا حیفه. ما باید برگردیم. ما ببین آلمان خیلی خوبه. من اینجا دیگه الان چند سال، 12-13 سال زندگی کردم. کامیونیتی خودم رو در حد و حدودی دارم، ولی اینجا احساس تعلق ندارم و احساس تعلق داشتن خیلی مهمه سهیل. خیلی منم چون ندارم دارم جابجا میشم. جالب. انگار عسلویه است. من انگار عسلویه‌ام. فعلا هنوز دارم کار میکنم. خیلی خوبه. من خیلی مشتاقم تجربت رو ببینم که چه شد و اون ای لرنینگ هم راه بندازی. خیلی فکر بکریه. آره حالا من هی میام ایده‌هامو اینجا میگم، بعد هی وظیفه الان پس میگم سوال این ایده رو داشت نکرد و اینا. حالا شاید بکنیم شاید نکنیم، ولی 90% روشم که برم این سمت. چون ببین منم جولیت مثلا میونه من داشتم با خودم فکر میکردم اونجوری بودم که 10 سال دیگه هم من بپرسن سوال مهمترین کاری که تو زندگیت کردی چی بوده، یعنی مثلا من الان برم سان فرانسیسکو یا مثلا پاشم برم دیپ مایند گوگل اصلا روی بزرگترین مثلا هوش مصنوعی دنیا مثلا کار داشتم بخوام فکر کنم اگه من بپرسن 10 سال آینده بزرگترین کاری که کردی چی بوده، احتمالاً من بگم این پادکست، تا اینکه بگم ریحون، تا اینکه بگم بترمو، تا اینکه بگم دیپ مایند. چه کمکی کردی واسه همین من نکردم، ولی مهمونا حالا دیگه حالا فاز هامبلنسشو نمیخوام بردارم، ولی منظورم اینطوریه که منم خودم به نتیجه رسیدم که الان جویی که خودم میگیرم، لذتی که خودم میبرم اینی که با بچه خودت، با هم نوعای خودت، با ایران، بچه ایرانی که آندرداگیم، امکانات کامل رو نداریم ولی تونستیم بازی رو جمعش کنیم ببریم، اون خیلی بیشتر حال میده به من. یعنی اصلا حالش باحال‌تره به من. میدونی من حتی استارتاپ ریحونم و استارتاپ اینجا مقایسه میکنم، جو اون کلکل اون خیلی باحال‌تر بود. بنابراین این لرنینگ احتمالاً میرم سمتش، چون با هم نوع خودم بیشترش میکنم. خیلی لازمه واقعا. کمکی بود من خوشحال میشم بهت بکنم، حالا در حد اون دانش و محدودی که دارم، ولی ایده خیلی خوبیه بزنم. دم شما گرم. مشتی هستی حسابی. اوه سهیل جان مرسی، خیلی عالی بود. نفهمیدم به ساعت چطور گذشت. تا دفعه بعدی. تا دفعه بعد. خداحافظ.